توی 7 سالگی برای منم اتفاق افتاده، برای خیلیه که شاید اینو میبینن میشنون اتفاق افتاده. وقتی با سینما روبرو میشن، وقتی با فیلم روبرو میشن، یاد میگیرن که جهان دیگه‌ای هم هست غیر از این جهانی که دارن توی زندگی میکنن و اون جهان سینماست و این بسیار خلاقشون میکنه. به کورنر حمیدرضا کشانی خوش اومدی. حمیدرضا مدیر خلاق است، مدیر سابق سینماتیک قلهک بوده. خدا بیامرزه، البته سینماتیک قلهک جمع شده. میدیدم که آدم‌ها میان فیلم میبینن، لذت میبرن، خاطره میسازن، عاشق میشن، فارغ میشن، خوشحال میشن، ناراحت میشن، میترسن میرن خونش. امروز به استودیومون اومد تا با هم در مورد تأثیر فیلم باز بودن و سینفیل بودنش روی خلاقیتش گپ بزنیم. من هر چی که الان هستم و برام لذت بخش راجع به خودم به سینما برمیگردم. با هم در مورد این صحبت کردیم که با چه آدابی فیلم میبینه، اون تجربه‌ای رو که با فیلم دیدن به دست میاره توی کارش وارد میکنه، مسیری که توی زندگیش قرار گرفته، فرصت‌هایی که پیش اومده، چطوری با سینما گره خورده. سینما تبدیل شد واسه من به یه راه فرار. اگر فکر میکنید این موضوعات براتون جذابه، با من و حمیدرضا کشانی همراه باشید. قبل از شروع گفتگو پیشنهاد میکنم یه نگاهی به کپشن بندازی و تمام پلتفرمامون هم دنبال کنی. اینطوری با هم در ارتباط میمونیم. یه نکته خیلی جالبی که داری تو وجودت سینفیل بودنته، فیلم باز بودنته. و من وقتی بهش فکر میکنم، وقتی به کارات نگاه میکنم، میبینم که همیشه این دنیای سینما توی تک تک کارات وجود داره. دوست دارم تو شروع بیای اصلا بهم بگی که این فیلم باز بودنه چه تأثیری توی خلاقیتت داشته. ببین باید خیلی به قبل برگردیم دیگه. داستانی که وجود داره اینکه چه تأثیری میذاره، اصولا فیلم، یعنی فیلم دیدن، سینما تو رو وارد جهانی میکنه، جهان ذهنی میکنه. میخوام مثال بزنم. مثلا چه میدونم محبوب ترین فیلم حالا من میبینم اینجا کلی چیزای استار وارز هست. قاعدتا استار وارز رو خیلی دوست داره. اولین باری که میبینیش، خب حالا تو هر سنی که باشه، به خصوص اگه سن کم داشته باشی، مثلا 15 16 سال، کی دیدی استار وارز اولین بار؟ فکر کنم 7 ساله بودم. VHS دیدم. 7 ساله. VHS. چقدر خودتو جای شخصیت گذاشتی؟ اصلا نمی‌پرسم چند بار دیدیشا. بذار اصلا بهت یه چیز دیگه ای بگم. آخه این خیلی مهمه ها. میخوام یه چیز دیگه بگم. من بچگی اصلا با دنیای فیلم و سینما و کتاب رابطم این مدلی بوده که داشتم یه سری زندگیایی که نمیتونستم تجربه کنم و تجربه میکردم. این قدم اول خلاقیت. آفرین. اصلا ساده ترین چیزه. تو یه فیلمی رو میبینی، مثلا استار وارز رو میبینی، بار اول خب شیفتش میشی، دیوونش میشی، میگی یه بار دیگه هم بذار ببینم. مثلا 2 روز بعد، 3 روز بعد میری سراغش، 1 ماه بعد میری سراغش. بعضی از فیلم‌ها اینجوری هستن دیگه، تو بارها و بارها میبینی. یه جایی به بعد داری زندگیشون میکنی. خب شروع میکنی خودتو جای شخصیت‌ها گذاشتن. مثلا چه میدونم هان سولو که آقا من بودم چیکار میکردم. مثلا صبح خواب پا میشی، میری مدرسه، روز سختی تو مدرسه به هر دلیل، چون خونتون دعوا شده، مامان با هم مشکل داشتن، رفتی مدرسه، مثلا چه میدونم معلمت زده تو گوشه، دوره ما این کارو زیاد میکرد، یا بچه‌ها اصلا جا نمیشی تو اکیپ دوستات. خب من داشتم خیلی، من اکیپ دوستای جدی داشتم، ولی جا نمیشی مثلا توشون، تو رو راه نمیدن. باز برمیگردی خونه و یواش یواش شروع میکنی یه جهانی رو ساختن که فرار کنی بری توش. خب برای هر کی هم یه شکله. یکی مشکل خانوادگی داره، یکی مثلا چه میدونم مشکل دوستی داره، درس داره، مریضی داره، هر چیزی. و انقدر این جهان رو تو ذهن خودت میسازی، این فانتزیه رو میسازی که خواسته و ناخواسته، خواسته یا ناخواسته، خلاقیت شروع میکنه شکل گرفتن. میدونی؟ یعنی مدل زندگی کردنت، مدل حرف زدنت، مدل لباس پوشیدنت، همه چی. چرا؟ چون تو قدم اول تو سن 7 سالگی یه جهان برای خودت خلق کردی
و این به نظرم اصل اول خلاقیته. یه جهانی خلق کنیم، حالا تو هر حوزه‌ای ها. حالا اینم به نظرم واردش شیم چون اینم جالبه. آره چون تو غذا درست کردن، نمیدونم تو لباس پوشیدن، تو یعنی فقط این نیست که موسیقی خلق کنی یا نقاشی بکشی یا فیلم بسازی. تو هر حوزه‌ای تو میتونی یه وقتی فراتر از یه حدی بری تو خلاقیت داری به خرج میدی. خب اونو بالا یه بحث دیگه ایه. ولی وقتی که این اتفاق واسط میفته عملاً آدم خلاقی میشی. من خودم توی بچگیم خب هممون داستان زیاد داشتیم دیگه، درگیری خانوادگی، نمیدونم فشارها، هر چیزی که بوده. سینما تبدیل شد واسه من به یه راه فرار، راستشو بخوای یه جهان خیلی شخصی. یه جهان یا چند تا جهان؟ نه الان برام وارد اونم میشم. ببین مثلا این خیلی شاید مسخره به نظر برسه. من بچگی بودم عاشق رمبو بودم. خب مثلا کلا فرست بلاد و اینا رو عاشقش بودم. بعد این یه انیمیشنی داشت، نمیدونم یادتونه یا نه، که سریال انیمیشن. آره سریال انیمیشن آره. داشت. ولی تیتراژی داشت. تو این تیتراژه این رامبو مثلا خم میشد، بندی کفششو خیلی محکم میبست، بعد این یاروشو اینجوری میبست، بعد این چاقوشو اینجوری میذاشت و میرفت بیرون. من فکر کنم دوره دبستانم بی اغراق دارم میگم 6 ماه اینجوری صبح میرفتم مدرسه. خودت جایو میدیدی دیگه. یعنی صبح پا میشدم کیفمو برمی داشتم رو پله، بعد جلو هر کس مهم نبود. من چون داداشم 2 سال با هم فاصله داریم و تایم طولانی با هم میرفتیم، از تا دبیرستان تقریبا با هم رفتیم. بعد داداشم من اینجوری نگاه میکرد، من بندی کفش رو میبستم و جدی بود قضیه، یعنی اصلا شوخی نداشتم، انگار دارم میرم جنگ. خب به نظر من همین ساختن جهان ذهن تو رو وادار میکنه خب که فراتر از واقعیت بریم. خب و این به نظرم شروع اون خلاقیت هست. یعنی اصلا تاثیرش انقدر زیاده. البته یه چیز بهت بگم، این سینفیل بودن نفرینه ها. چرا؟ اصلا یه لحظه هم فکر نکن چیز خوبیه. خب من همیشه به بچه‌ها من 24,000 تا آرشیو فیلم داشتم. حالا الان چون دیگه دانلود میشه و فلان و اینا دیگه، الان دیگه اونا رو دادم رفت سالها. بعد هنوز تو سن 40 سالگی خودم سوال میکنم من برای چی انقدر فیلم دیدم. خب هنوز دارم سوال میپرسم از خودم که هنوز من هر شب یه فیلم میبینم. هنوزم میبینی؟ هنوز میبینم، اصلا شوخی ندارم من روی این زمینه. ببین من 2 تا اتفاق، حالا یکی چه خود ادا روشن فکری میشه، سینما رو میگم. اگر فیلم نبینم یه شب یا یه اپیزود سریال نبینم یا یه مستندی نبینم، احساس میکنم روز به بتالت گذشته. یعنی من یه روزو از دست دادم. و این نفرینه ها، یعنی سینما و فیلم و اینا نفرینه، چون تو یه جاهایی دیگه واقعیت برات غیر قابل تحمل میشه. تو یه جهانی رو دوست داری که مثلا استار وارزی، یه جهان پرهیجان فانتزی باحال، حتی تو رئالیستی ترین شکل ممکنش تو این جهانه رو تو ذهنت خلق میکنی، خلاقیت رو خلق میکنی. ولی جهان واقعی خب این شکلی نیست. جهان واقعی این خلاقیت رو نداره. خیابونا زشتن، شلوغن، کثیفن، آدما بد لباس میپوشن، نمیدونم بد غذا میخورن، بابا چرکه، آسمون کثیفه. وقتی که توی 7-8 سالگی، برای منم اتفاق افتاده، برای خیلیه که شاید اینو میبینن میشنون اتفاق افتاده، وقتی با سینما روبرو میشن، وقتی با فیلم روبرو میشن، و حالا کتابم خودش داستان دیگه داره، عادت میکنن که یاد میگیرن که جهان دیگه‌ای هم هست غیر از این جهانی که دارن توی زندگی میکنن و اون جهان سینماست و این بسیار خلاقشون میکنه و این راه فراره، میدونی چی میگم، جذابیتشو براشون چند برابر میکنه. این تبدیل میشه به یه بخشی از زندگیشون و تبدیل میشه به یه بخشی از روزمرگیشون، اصلا بی‌معنا میشه. این لحظه‌ای براشون زندگی معنا پیدا میکنه. خیلی وقتا که دارن فیلم میبینن، توی سینما نشستن یا توی خونه، فرق نمیکنه کجا، حتی توی گوشی، هیچ تعصبی ندارم. حالا ترجیحاً من میگم بزرگ ببینید، ولی رو گوشی اصلا فرق، فیلم ببینید، دنیای خارج بشن دیگه از لحظه حالی که هستن، در بیان برن توی دنیای دیگه‌ای با یه اسم دیگه‌ای، با یه جنسیت دیگه‌ای، با یه سری دغدغه‌های دیگه‌ای. و این خلاقشون میکنن. منم دقیقا مثل تو حالا داری میگی که مثلا تو 7-8 سالگی رمبو، من تیتو رو که دیدم، ترمیناتور 2 رو عکس دارم بهت، حالا بعدا نشون میدم بخندی.
استایل اون شکلی گیر داده بودم من این عینکو میخوام، این لباسو میخوام، این کاپشنو میخوام و وقتی میپوشیدم کاراکترم عوض میشد. آره. بعد میدونی مشکل کجا پیش میاد؟ این چرا آدمایی، چون به نظر من تقریبا آماری، حالا دارم یه چیزی میگم دقیق که آدم نمیدونه، یه درصد بسیار بالایی از آدما خب اینو تجربه میکنن. اینکه چرا اون خلاقیتی که ما داریم راجبش حرف میزنیم موقع فیلم دیدن و درگیر بودن با سینما ادامه پیدا نمیکنه، واسه اینکه حلقه ارتباطیشون رو با اون جهان قطع میکنن از جایی به بعد. خب یعنی مثلا میان 17-18 ساله میشن، چون میرن خدمت، سر کار میرن فلان دیگه، اون سینما اون اهمیت وارد زندگی واقعی میشن. آره. ببین هر چقدر تو وارد زندگی واقعی تر بشی این خلاقیت کم میشه. خب حتی اگه بخوای راجع به واقعیت حرف بزنی احتیاج به اون خلاقیت داری، احتیاج به اون داری که اون پوسته جداشی. و دلیل اینکه آدما این خلاقیت یعنی از بین میره، چون آدما سوال میتونه براشون پیش بیاد دیگه. مثلا ویدیو ما رو ببینم بگم خب آقا مثلا نصف آدمایی که 70-80% آدمایی که ما میشناسیم این شکلی بودن، چرا خلاق نیستن؟ چرا کار خلاقانه نمیکنن؟ چون رابطه رو قطع کردن. میدونی برای همینه که وقتی این رابطه رو قطع نکنی این خلاقیت هی تقویت میشه. این تو هر فیلمی که میبینی یه جهان جدید داری کشف میکنی. درسته. من نمیدونم تو مدل چجوریه. الان اتفاقا داشتم به همین فکر میکردم که بیایم در مورد آداب فیلم دیدنت با هم گپ بزنیم. چون من به شخصه برای خودم آداب دارم. آره. یعنی قشنگ مثل یه ریچوالی میبینم. آره. باید خودم رو ذهنم رو آماده کنم، باید کاری کنم که وقتی میخوام از دنیایی که توش دارم زندگی میکنم قرار قطع بشم چیزی مانع این قطع شدنه نباشه. چون میخوام برم واقعا سفر کنم، میخوام برم توی اون دنیای جدید که حتی اگر دارم میبینم که اون کاراکتر، اون شخصیت توی اون داستان، توی اون پلات داره فلان تصمیم میگیره، به این فکر کنم من جاش بودم چی کار میکردم، چه آپشنایی داشتم. خب ولی قبل از این که بیایم سر این میخوام برگردیم یه ذره عقب‌تر. گفتی که توی عالم کودکی داشتی فرار میکردی از دنیای واقعی، پناه میبردی به دنیای سینما. منم کاملا اینو تجربه کردم و میدونم چه چیزایی داشته. یکی از چیزایی که برای من جز حالا هم آسیب میتونم بگم هم میتونم بگم یکی از محاسنش بوده، این بود که از یه جایی به بعد باعث شد من سخت‌تر با آدما بتونم ارتباط برقرار کنم. یعنی رفتم توی حالتی که تو دنیای ذهنیه بیشتر دوست داشتم بمونم، بیشتر دوست داشتم درگیرش بشم. بذار مثلا یه خاطره جالب برات تعریف کنم که ببینی اکستریمش چطوری شده بود. تو کودکی من مثلا 4-5 سالم بوده، مامانم تو خونه هی دنبالم میگشت، منو پیدا نکرده بودن. بعد رفته بوده کل ساختمون، محل، همه جا رو گشته بوده، زنگ زده بوده بابام که این بچه غیب شده. پا شده بوده از بازار اومده بوده، با هم رفته بودن کلانتری که این بچه گم شده. حالا نمیدونیم دزدیده شده، چه جوری شده، چه اتفاقی براش افتاده. و میدونی من تمام مدت کجا بودم؟ من کجا؟ زیر میز ناهارخوری داشتم بازی میکردم. جهان خودت بودی. آره انقدر عادت کرده بودم وقتی میشستم فیلم میدیدم، چون من یه آرشیو بتامکس توپل به ارث بهم رسیده بود، بعد یه آرشیو VHS هم بهش اضافه شد. عادت کرده بودم خودم غرق اون داستان میکردم دیگه. این شکلی شده بود که حتی بازی‌های تک نفرم هم توی فضاهای اون چنینی بود. الان یه عروسک بتمن اونجا هست، خب اون پایی این عروسکه بر من این مدلی بود. به حتی میگفتم بزرگشی میخوای چی کار کنی؟ آره. برای شخص تو چه جوری بوده؟ باعث نشده بود یه مقدار سختی بیشتری از یه جنس دیگه وارد بشه؟ ببین من یه چیز اتفاق جالبی که الان دارم بهش فکر میکنم این که احساس میکنم خیلی تظاهر من میکردم توی یه سری چیزا. مثلا میگم مثلا تظاهر میکردم که از حرف زدن با یه سری از آدم خوشم بیاد. تظاهر میکردم که از معاشرت با یه سری آدم خوشم بیاد برای اینکه جا بشم. ببین من توی یه جایی بزرگ شدم که خوشبختانه البته این نکته مثبتی
خیلی شلوغیه، یعنی یه محله خیلی شلوغیه، همه با هم فامیلن، هم دیگه تو هم دیگه میدونن و زیادیم، یعنی همیشه زیادیم. مثلا نمیتونستم تنها بمونم، خب اصلا آپشنش رو نداشتم رفیقا. ولی خیلی تظاهر کردم واسه اینکه این احساس میکنم به خاطر همین بچگیه و شلوغی و اینا بوده که خیلی تظاهر کردم که توی جمعای خوشحالم یا حال میکنم فقط برای اینکه بدم پلیس کنم آدم رو، با انگلیسی هم نگیم، آدم رو خوشحال کنم. همیشه مثلا فکر کنم که باید منو دوست داشته باشم به هر دلیلی. حالا این بحث روانشناسی اصلا واردش نمیخوام بشم، ولی نه به قطع نکردم جهان خودم رو. ولی خیلی جالبه ببین من هنوز که هنوزه توی سن 40 سالگی و با این حجم از کارهایی که دارم هنوز جهان ذهنی خودم رو دارم. یعنی من قشنگ داستان رو تو ذهنم میسازم، نمیدونم قبل هر جلسه ای مثلا تصویرسازی رو میبینی جلسه قشنگ میدونم از اول تا آخر قراره چه اتفاقی حالا نیفتاده ولی مثلا میسازم، کارش جلوش هم نمیگیرم. بعد خیلی بامزه است، من یه داستان سال پیش مشکلاتی پیش اومده اینا، بعد کرونا یه اتفاقی واسه من افتاد، نمیدونم چی بود، مثلا سروتونین و دوپامین ترشح نشده بود تو بدنم، چیز عجیب غریب، بعد افسرده، اعصاب خورد بدون دلیل داشته ولی انقدر محکم نبود که انقدر حالم بد شه. بعد یه سری رفتم روانشناس و یه سری قرص داد به من، آقا شفا اینا رو باید بخورید و فلان و اینا. من میخوردم، بعد یکی از این قرصا مثل این که اسمش هم من قرص موسا رو بلد نیستم، خیلی چیز ندارم، جلوی نشخوار فکری رو میگرفت، یعنی بلاک میکرد و اینا که خود راحت تر بشه. آقا منو میگی بدتر شدی؟ ببین 6-7 ماه خب واقعا چیز بودم، کول بودم، نیاز اینجور آروم بودم، بعد داشتم دیوونه میشدم. بعد رفتم با دکتر صحبت کردم، گفتم آقا اینو قطع کن، این چرا همه میخوان چیز کنن؟ گفتم آقا من زندگی با نشخوار فکری میگذره، تو چی رو میخوای قطع کنی؟ تو فکر کن مثلا چه میدونم هوا رو از من بگیری مثلا، یعنی نشخوار فکریه، بعد باش عادت میکنی بهش. خیلی عجیبه ها. این من واقعا از بچگی خب درگیر این داستان بودم، این نشخوار فکری بوده، قصه سازیه، داستان سازیه، حدس و گمان، نمیدونم خیلی چیزای دیگه. حتی الان هیچ فرقی نکرده، با همون شدت و حدت وجود داره. یاد گرفتم فقط روش واکنش نشون ندم، یعنی میدونم که این جهان ذهنی خودمه. نه آقا قطع کن قرص، من نشخوار فکری رو لازم دارم. بعد این خیلی جالبه داستانه. آره برگردیم به سوالت. ببین نه واقعا من خودمو باورم کنید فارس آیسولیت چیز ایزوله نکرده بودم که مثلا چیز بشم، دور و برم شلوغ بود ولی جهان خودم داشتم و باش عشق میکردم. آخه من دوست داشتم جهان رو، میدونی، یعنی هم جهان بیرونیه رو دوست داشتم هم جهان من. به نویسنده محبوبم بچه بودم جک لندن بود. خب الان بهت میگم چرا، چون هم خلافکار بود خب هم نویسنده بود. بعد با معلوم دعوا زیاد میکردن دیگه، با این محل قدیمیه که الان کامل دوستمونم در جریان الان پشت جسته کامل میدونید محل شر دعوایی کتککاری میکردن فلان میکردن، هم دیگه با چوب میزدن با چاقو میزدن، اون میزد تو سر کله اون. بعد تو فکر کن تو این فضا عشق فیلم باشی، عشق کتاب باشی، عشق موسیقی باشی، فلان باشی، بهمان باشی، نمیتونی جدا کنی. خب برای همین مثلا میگفتم آقا من جک لندن خیلی دوست دارم، این هم راهزن بوده هم نویسنده بوده. نقطه دوره دیگه که رها کردم، همیشه سعی کردم بالانس کنم این داستانو دیگه، یعنی یه زندگی شخصی داشته باشم که آدما تعجب نکنن بگن این دیوانه است. خب چون نمیفهمن دیگه، مثلا میرم برای خودم مثلا دارم اینجا نشستم دارم زیر لب حرف میزنم، چون با خودت حرف میزنم مثلا نمیفهمم دارم با خودم حرف میزنم. هم جهان ذهنی خودم رو داشتم ولی هنوز راه فراره برای من جهان ذهنیه. یعنی من سال پیش که حالم اینجوری بد شد، تو همون سال یه سال طول کشید یه رمان نوشتم خب که حالا امیدوارم در بیاد، مشکلی براش پیش نیاد و اینا. البته اینجا که دیگه نمیتونیم چاپش کنیم، یعنی جوری که من نوشتم هیچیش هم سانسور نمیکنم. آره کجا باید بفرستم تینوش، فقط اصلا نوشتمش حالا هر جا بره. ولی واقعا کمک کرد، یعنی باورم نمیشد، یعنی کلمه ها وقتی می نوشتمشون انقدر حس خوبی داشتم که وقتی رمان تموم شد احساس کردم حالم بهتره. خب و اینجا مثلا ببین خلاقیت یه داستانی که داره اینه که وقتی که مورد قضاوت قرار میگیره تو ذهن آدم ها جدی میشه. مثلا آدم فهم کنن مثلا چه میدونم خلاقیت توی نقاشیه، حتما توی خلاقیت تعریفش برای تو چیه؟
ببین خلاقیت برای من تعریفش رد شدن از یه چیز، یک فضای عادی به یه فضای غیر عادیه. اضافه کردن چیزهایی که شاید بقیه به سری چیز اضافه نکنن. مثلا تو یه غذای خوشمزه درست میکنی، مثالشو بزنم، این کتلت، من عاشق کتلتم. خب تو فکر کن یه میز به همین خوشگلی که تو گذاشتی چوبی باشه، کتلت ها قشنگ توی ظرف خوشگل باشه، بعد مثلا سنگک ها بریده شده توی سبد با پارچه گلگلی بچینی، بعد سبزی رو بذاری، گوجه رو بعد تو روغن سرخ کنی، یه مقدار فلفل سبز هم بهش بزنی، میدونی خوشگل تتنا بذاری روی چیز قشنگ و اینا. این خب کتلت دیگه. این کتلت خلاقانه است که چیده شده. غیر خلاقانش اینه که کتلت رو درست کردی، یه سنگک که انقدر اینجا هست، خب گوجه ها هم اینجا سری خورد میکن. میدونی این فرق بین خلاقیت به نظر من به نظر من فرق بین خلاق بودن و خلاق نبودن. مثلا میگم تو همه میتونن آسمون رو نقاشی کنن، خب ولی ون گوگ مثلا میاد یه چرخشی توش میده، یه خود اقراق میکنه تو رنگ، میگه چرا من مثلا آسمونو که این شکلی مثلا سیاهه با ستاره‌های سفید و این شکلی بکشم. من میام یه خورده تاچ میدم، مثلا یه کروی بهش میدم، رنگ رو توش اقراق میکنم. وقتی از فضایی که عادی به نظر میرسه و درسته تو یه قدم میری جلوتر، تو آدم خلاقی هست. ایدر میگه به واقعیت موجود من میام 4 تا چاشنی اضافه میکنم تا نزدیک بشه به اون دنیای ایدئال خیالم که توش احساس راحتی بیشتری میکنم که حالم بهتره. بعد تحول اینا ببین برای من حالا مثالا میخوام خیلی مثالات روشن فکری نشه اینا بزنم، ولی جالبه. ببین فکر کن ناصرالدین شاه یه آشپزی داشت. ناصرالدین شاه با اون ابهت احتمالاً با اون گردن کلوف غذا هم زیاد میخورده دیگه. این بنده خدا یه روز برنجش شفته میشه. خب چیکار میکنه؟ به جایی که بزنه تو سر خودش خب برنج چفته رو من چه غلطی بکنم باش، میگه بذار یه خود زعفرون رو با چیز قاطی کنم، اینو بزنم بهش، خود پسته هم بریزم روش، خودم شیرینش کنم، چه یه چیز در اومد، اون شد شله زرد. خب این داستان واقعیه؟ آره خب به خدا این واقعیت جذابه دیگه. آقا این آدم برای اینکه جون خودش رو نجات بده یه چیزی جدید ابدا کرده. آره خلاقیت همین، از خلاقیت تو فشار دیگه. تو یه جایی مجبور میشی یه چیزی رو تغییر بدی، خلاق میشی. حالا تو میگی فشار، ولی من میگم محدودیت. آره ببین بعد اون شعله زرد و 100 سال ملت دارن میخورن، تو نظری هم میدن، تازه نمیدونم روش دارچین اسمشون هم مینویسن، یا دختره برای پسره مینویسه، داستان عشقی هم داره. تو به اورجین قضیه برمیگردی میبینی یارو بابا بعد ترسش مثلا گفته خب چیکار کنم، خب بذار این کارو کنم. میدونی فرار نباید بکنی. خلاقیت لحظه‌ایه که تو توی فشار، توی تنگنا، توی چیز تصمیم میگیری که آقا یکیش اینه که از حالت عادی خب من یه قدم جلوتر برم، خب یکیش اینه که آقا یه چیزی خلق کنم دیگه، یه جایی. مثلا ون گوگ برای من خیلی جذابه واسه اینکه مثلا اون آدم با اون رنجی که کشیده اگه وارد زندگیش بشی و فلان و اینا، اصلا زیباترین حالت ممکن نقاشی میکرد. یعنی اینقدر رویایی میکشیده تو اگه بتونی اون رنج رو تبدیل به اون زیبایی کنی، تو آدم خلاقی هستی. خب دیگه اوجش که حالا مثلا ون گوگ یا بتهوون. ببین مثال دیگهش، نمیخوام این حرفا بپرم، مثال دیگهش آقا یه این صدا رو در زدن دیگه. من در زدن میشنوم، تو در زدن میشنویش، درسته؟ یه نفر دیگه داره یه ملودی میشنوه. بتهوون تو خونش نشسته، حالا اصلا کاری ندارم داستان واقعیه یا نه، خب جذابه. ولی این معروفه که این صابخونه‌اش خب می‌خواستیم بیاد پدر اینو در بیاریش، توی مایه ها بوده اینجوری در میزده. من در زدن میشنوم، ترس از صابخونه. بتهوون یه سمفونی می‌نویسه ازش. میدونی چی میخوام بگم؟ خلاقیت فرقش مرزش اینجاست. خب تو تصمیم میگیری با این چی کار کنی، خب بترسی یا تبدیلش کنی به یه چیز زیبا که 300 سال بمونه. میدونی اینو اینجا نگه دار. برگردیم به آدابه، چون میخوام از آدابه دوباره به این برگردم. آدابه رو ما یادمون رفت صحبت کنیم. آره چرا؟ چون من مطمئنم تو آدابی که داری یه سری اتفاقات اینچنینی رو تو کتابخونه ذهنت ذخیره میکنی. آره. ببین آدابه یه چیز با مزه بگم، من به این آدابه برسم. من این
عاشق دکتر هو هم، یعنی سال هاست دکتر هو بازم. ببین برای من دکتر هو دیدم، میخوام آدمیم چقدر مهمه اینه که وقتی که شروع میشه یه اینترو داره، بعد تیتراژه، اون آهنگ معروف دن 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 فلان. من باید وایسم اون آهنگ رو بزنم. من ملت میکنن دیوانم. خب من هر وقت شروع میشه دکتر هو اینتروش رد میشه وای میسم دن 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 دن. اصلا نمیتونم کنترل کنم خودمو. ببین من ماتریکس در اومده بود اون موقع، میخوام آدابش بهت بگم و بگم بعدش چه اتفاقی میفته. ماتریکس در اومده بود، ماتریکس 1 غریبه بود دیگه. ما اصلا مثلا حیرت انگیز بود برای ما، همه جوره، خود داستان، بعد جلوه‌های ویژه، همه چی. من مریض شده بودم، قرار بود دوش بیاد. خب دو سه سال فاصله. آره گوش یه تایمی بود که مثلا فکر کنم 6 ماه بعد قرار بود در بیاد یا چیزی. من خیلی بد مریض شده بودم، مریض بیمارستانی نه، حال بد، یعنی توهم. فکر کنی من تو اون مریضی تنها چیزی که آرزو می‌کردم چی بود؟ جای نمو باشی؟ نه نمیرم که بتونم ماتریکس رو ببینم. هیچ چیزی برام مهم نبود به خدا. این برای عرق و برقا هم افتاده. آره پدر ما رو در آورد. من دارم. آره باکسشو اونجا دارم. آره من میدونی چی میخوام بگم؟ یعنی من تو اون حال، آقا تو فکر کن به این که مثلا چه میدونم میخوای فلان کارو بکنی، فلان کارو بکنی، بهمان کارو بکنی، لامصب. من داشتم فکر می‌کردم خدایا من نمیرم اینو ببینم. بعد این اتفاق زیاد میفته برای من. مثلا چون گریم آف ترون اگه مثلا سریالی که درگیر میشم، ما نمیریم سیزن آخرم این به مردن، یعنی فکر میدونم چی. ببین چرا این آداب داره، چرا اینقدر مهمه، چرا من منتظر مثلا یه فیلم از چه میدونم الکساندر پین تو این جدیده، حالا قدیما مثلا چه میدونم اسکورسیزی، تارانتینو، حالا فیلم سازایی که دوست دارم، چرا منتظر میمونم؟ چرا تایمی رو براش انتخاب میکنم که هیچ تلفنی صدا نده، چرا آقا خاموش باشه، کسی با هم حرف جدیه ها. من برادرم خدا رو شکر خیلی فیلم بازه. منم دقیقا همین آدابو دارم. ببین تلفن، خب بعد سایلنت، یه گوشه، چراغ دور که حتی اگر نوتیفم بیاد نفهمم، چراغ خاموش، خب و ما بشینیم ببینیم، بشینیم با سکوت لذت. چرا؟ بگو. و یه چیزی هم من تازه بهش اضافه میکنم همیشه، میگم فیلم با صفحه سیاه شروع میشه، با صفحه سیاه تموم میشه و لجم میگیره میرم سینما تیتراژو قطع میکنن. ما هیچ وقت قطع نمیکردیم سینما تیتراژ. من خودم بالا اینجوری وای میسادم نگاه میکردم. احترام باید بذاری. میدونی چرا این آداب هست؟ ببین جهانی که سینما به من داده، ببین من خیلی مدیونشم. خب با اینکه میگم نفرین ولی مدیونشم. مثلا من مادرم صحبت میکردم، من هیچ وقت یادم نمیاد، ما فکر کنم مثلا دوم راهنمایی بودم، بعد حالا دو چیز بامزه یادم باشه بگم خیلی خنده داره و جالبه. روزگاری در آمریکا رو داشتم میدیدم با لئونه. خب مثلا فکر کنم دوم راهنمایی چند سالمون میشد؟ مثلا دوم راهنمایی میشه سال 74 76 62 بود دیگه. آره 14 سالم بود و اون موقع خب نسخه طولانی بود، فکر کنم 5 ساعت نسخه معمولیش فکر کنم 3 ساعت خورده بود، اصلی 4 نزدیک 5 ساعت بود. حالا یادم دقیق. بعد مثلا اون موقع داشتم میدیدم و اینا، مادرم اومد بالا سرم، صحنه خیلی سکسی هم بود و اینا، هیچی هم نگفت، گفت مثلا خواهرت نبینه، رفت خیلی صحنه بدم داره دیگه، تو بروم هم نیاورد. آره همیشه خونه های فساد. آره بعد بهش گفتم یه بار، نه خیلی صحنه خیلی بدی بود، من وارد جزئیات نمیشم، خودتون برید فیلمو ببینید کام میفهمید اصلا دیگه نمیگم مخدر و سکس همه چی داره، همه کثافتی توش هست و زیباست این فیلم، زیباست. بعد سالها گذشت، همین چند وقته پیش داشتم با مامانم صحبت میکردم، گفتم ببین تو هیچ کاری واسه من نکرده باشی، خب و وجودش نمیومد خودش، گفتم هیچ کاری برای من نکردی، اون روزی که اومدی بالا سر من 13 14 سالم بود، امتحانم داشتم فیلم میدیدم و بهم نگفت، چیزی نگفتی، خب و برگشتی بهم گفتی که فقط موضوعش خواهرت نمیاد، خودم خیلی بچه بود و رفتی بیرون. خب به خاطر اون کار من تو رو سرم میذارم، یعنی اصلا کاری به چی ندارم، یعنی تو اینو به من هدیه دادی، تو اگه ویدیو رو میشکوندی نمیدونم میزدی منو قاطی میکردی فلان، یه لحظه من اون منحرف میشدم از اون داستان. شاید الان که اینجا هستم، ببین من هر چی که الان هستم و برام لذت بخش راجع به خودم به سینما برمیگردم. خب یعنی من اگه کار خلاقانه دارم میکنم تو تبلیغات، خب
اونم چالش خودشو داره، اونم جذابیت خودشو داره، خیلی هم باحاله به خاطر بک‌گراند سینماتک که من خیلی بهش افتخار میکنم. حالا من و پیمان خیلی بهش افتخار میکنم. اگه سینما نبود اصلا اونجا راه نمیافتاد. خب فیلمنامه‌ای که نوشتیم، نقدایی که نوشتیم، رمانی که نوشتیم، هر کاری که کردم اصلا کاری ندارم اندازش چجوریه. برای همین به خاطر چیزی که سینما به من داده، خب من همیشه احترام برای سینما قائلم تحت هر شرایطی. مثلا پرفکت دیز، فیلم آخر وین وندرز، خب آخرش من خیلی گریه کردم دیگه، اصلا داشتم دیوونه میشدم. چقدر خوب که تو 40 سالگی دیدمش، بچه بودم نمیفهمدم واقعا. و تیتراژش تموم شد و من هی می اومدم این تیتراژ رو میدیدم و با اون اندینگ حال میکردم و فلان. بعد داداشم اومد اون ندیده بود و نشستیم با هم پشت هم باز دیدیم. یعنی من تموم شد فیلم و نشستم دوباره دیدم و همون نفس نمیکشیدم روش و شب حالم خوب نبود اون روز. کارم هم سخته دیگه. آره. چرا آداب نداشته باشه برای آدم مثل وین وندرز که من میدونم، من کار کردم سینما، میدونم چقدر سخته. این تو ژاپن با زبونی که نمیشناسه همچین فیلمی رو ساخته و من تو اینجا تو ایران دارم انقدر باش حال میکنم. این چی میگم؟ انقدر حال منو خوب میکنه. چرا آداب ندارم برای سینما؟ میدونی چرا احترام قائل نباشم واسش؟ برای همین میگم مدلی که تو گفتی من خیلی دوست داشتم حرف تو، اینکه با صفحه 30 شروع میشه و با صفحه 30 تموم میشه، باید تموم بشه این داستان. به نظرم خیلی جذابه. اصلا برای من مثل سفره میمونه دیگه. این صفحه سیاه آغازین و پایانی برای اینه که وصل کنه، قطع کنه. خب این سفره رو، ورود تو رو به دنیای جدید و خارج شدن و قطع شدنه به دنیای واقعی خوده. بابا اینقدر مهمه. ببین سینما راجب تاثیر سینما رو خلاقیت بود، الان راجب سینما داریم حرف میزنیم بیشتر. اینم حالا من حواسم هست ولی برام خیلی جذابه. این سینما اینقدر عنصر تاثیرگذاریه. اصلا ژانر موزیکال، خب که ژانر چیزه، 1930 یعنی اوایلش تا اواخرش که اوجش بود دیگه، بعد به 40 رسید و اوایل 50 از دل مشکلات اقتصادی اون گریت دیپرشن اول بود دیگه. بله. یعنی مردم میرفتن فیلم موزیکال میدیدن، خب خیلی هم چیز نبود، یعنی بلیط هم اونجوری گرون نبود که یادشون بره تو چه بدبختی. یعنی نصف آدما هوملس بودن، گشنه بودن، فلان بودن. بذار اینو تازه باز کنیم. داریم در مورد دوره‌ای صحبت میکنیم که سینما صامت بوده، گروه موسیقی رو می آوردن، خواننده ها رو می آوردن تو خود سالن سینما، موزیک رو می زدن و می خوندن. بله. یعنی اینقدر میتونست کمک کنه، بالانس کنه. میدونی که سینما جزو هنرهاییه که 50 سال میگه از بین میره. مثلا تلویزیون اومد گفتن از بین میره، بعد اسکوپ اومد، اونا اسکوپو زدن که جلو تلویزیون رو بگیرن، بعد این ویدیو اومد گفتن از بین میره، نمیدونم اینترنت اومد، ویودی اومد فلان. من میگم آقا تا وقتی قصه هست سینما هست. خب حتی فرمتش هم عوض نمیشه، یعنی هنوز با دوربین حالا برمیخوام یادم به صحبت خودت. تو برگشتی گفتی که من اگر سینما نبود آدم امروز نبودم. اصلا. برای من اگر داستان نبود، چون سینما یکی از خوراکایی بود که داشت داستان وارد زندگی من میکرد. من قبل از اینکه سواددار بشم خواهر بزرگم برام کتاب میخوند، بعد خودم برای خودم کتاب میخوندم. تشنه قصه هم. برای همین اصلا کلن سیستم کار کردن مغز من قصه ایه. یعنی یه سری نقطه است میاد به هم وصل میشه. خب و این نقطه ها یه بخشش حالا زندگی خودمه، یه بخش اعظمش تک تک تجربه های داستانیمه. حالا هم توی سینما هست، هم توی سریال هست، هم توی موسیقی هست، هم توی خود کتاب هست. تو چطوری یه سری چیزا رو از فیلم های مختلف، چطوری اصلا خود اون فیلمه اون دنیا رو تبدیل میکنی به تجربه زیسته خودت و تو خودت نگه میداری که بعداً ازش استفاده کنی؟ الان بهت میگم چون سوال خوبیه. ببین 2 تا بخش داره دیگه. یه بخشش تو زندگی حرفه‌ایه. خب ببین تو وقتی که بخوام بخش خیلی حالا راجع به خلاقیت صحبت کنم، تأثیری که میذاره، این تو وقتی با یه ورایتی از فیلم، یه حجم زیادی از فیلم تو ژانرهای مختلف، شکل‌های مختلف روبرویی،
تو با هزاران قصه، هزاران تصویر، هزاران حرکت دوربین، هزاران موسیقی فلان یعنی روبرو میشی. خب و میره تو ذهن، تو ناخودآگاهت، حتی جدا از خودآگاه، تو ناخودآگاهت میشینه. بله اصلا کارش هم نمیتونی بکنی. ببین وقتی من دارم مثلا تو فیلم نام نویسی، فیلم نامه‌ای که نوشتیم، اگر تو این بک‌گراند و این بایگانی ذهنی رو برای قصه نداشته باشی، اصلا نمیدونی چجوری یه پلان رو به یه پلان بعدی ربط بدی، چه برسه به این که بخوای اصلا قصه رو بنویسی. اونجاست که میفهمی که مثلا یه مثال ساده شو بزنم، یه فیلمی داره کارگردانش ژاپنی خیلی هم خوبه، حالا یادم میاد میگم اسم فیلمم یادم رفت یه لحظه، که کلاسیک مدرن کلاسیک مال کلاسیک نمیشه گفت، کورساوا رو یوسوجی، نه مال فیلمسازای چیزشونه، سانجو نه که نوار میساخت. ای خدا الان سرچش میکنم اسمشو میدونم، یاسوجین، اون فامیلیش یادم رفته، سوزوکی. بعد یه داستانی داره یکی از فیلماش که دختر پسر عاشق هم میگه، بعد پسر نمیتونه به دختره بگه که دوستش داره و اینا، بعد یه جایی میرن جو کفششون در میارن دیگه که تو ژاپن و اینا میرن تو خونه، بعد کفش دختره مثلا یه خود کج و کل افتاده، بعد پسر کفشش در میاره، کفش دختره رو صاف میکنه، بعد آروم کفش خودش اینجوری میاره نزدیک دختره میذاره، میچسبونه به هم، بعد میره تو پلانو ببین. اون به من یاد داد که آقا ما اصلا 1316 که فیلم نامه‌شو نوشتیم هم دیدی یا نه، همش کفشه، فقط کفش قصه. آره همش کفشه. باز اون به آدم یاد میده که آقا تو میتونی یه پلان دم دره که دو تا کپ با دو تا کفش قصه تعریف کنی. این خلاقیت. خب این خلاقیتی که تو اگه اونو ندیده باشی اصلا به امکان خلق این فکر نمی‌کنی. می‌دونی چی میگم؟ اگر تو اون فیلم‌ها رو ندیده باشی، اون قصه ها رو نخونده باشی و اون موسیقی رو گوش نکرده باشی، من میخوام یه خود گسترترش کنم، اصلا فکر نمی‌کنی که امکان داره که تو هم بتونی بنویسی، تو هم بتونی بسازی و تو هم بتونی خلق کنی. میدونی چی میخوام بگم؟ این بزرگترین تاثیرش به نظر من. و وقتی میای تو جزئیات، موقع نوشتن یه سکانس، موقع نوشتن یه پلان، موقع طراحی تیزر تبلیغاتی هستن، خب سینما انقدر به کمکت اومد، به کمک من به شخص اومده، خب که تو تصور نمیتونی بکنی. تو قاب بندی، تو انتخاب داستان، مدل قصه تعریف کردن، مدل استفاده از صدا. من تو تیزرایی که کار کردیم یه دوره‌ای من با صدا کار میکردم. خب یادم یه دونه تو آشپزخونه بودش که کلش با صدای ظرف و ظروف و در کابینت رو برام خورد. اصلا یه دونه داشتیم ما چیز می‌کرد، یه صدای تولید میشد، همه چی رو میریخ پایین میشکست، بعد یارو وسط وایساده بود، مال بالا اونجا اسمشو نمیارم شاید مثلا چیز نباشه، ولی یه برند چیپس بود. خب تیزرها رو همه میبینن، خیلی ساده است، سر و صدا داره و شکستن و فلان و اینا، ولی جزئیاتش همش سینما بوده. آره همش از پیتر سلرز اومده. خب یعنی پیتر سلرز، نمیدونم پرنگ صورتی رو یادته یا نه، مثلا یه چیزی رو میبست یه چیز دیگه میافتاد، اون چیز من اون آوردم تو تیزر گذاشتم، هم دوست دارم. یعنی حالا تاثیر رو مردمش کاری ندارم، اما اونایی که متخصصن تیزر رو میبینم یا چه بامزه فلان اونو، خب ندیدن اونو، من دیدم. میخوام بگم ببین توی 40 سال توی تیزر، توی طراحی قصه، توی فیلمنامه، توی رمان، خب این از لحاظ حرفه‌ای دارم بهت میگم، تو خلاقیت میخوام بگم وقتی تو فیلم میبینی، خب قصه رو یاد میگیری، میفهمی که دو تا آدم میتونن اینجوری برسن به هم، اینجوری بشن اونجوری بشن، میفهمی که خود تو هم میتونی این کارو بکنی دیگه. همیشه راه حلی هست واسه اینکه هر جا گیر کنی میدونی که راه حلی تو قصه میتونی پیدا کنی که نجاتش بدی قصه رو. این تاثیر حرفه‌ایشه به نظر من. خب جدا از اینکه دیتایی تو ذهنت میده، چون ما تهش کپی کاریم ولی کپی کارهای خلاقی هستیم، همه ها در همه جهان. تو امکان نداره از بعد از مثلا اولسیس چیز دیگه قصه اورجینالی وجود خیلی نداره. جدی داریم Everything is a Remix که از دهه 70 داره میاره بررسی میکنه، میگه فلان موزیسینای کلیدی همه الهام گرفتن از 30 سال 40 سال قبلشون، میاد تو همه جا، تو داستان هم همینه. اصلا نمیتونی نگیری، چون توی دیتایی تو ذهنت ذخیره کردی موقع فیلم دیدن، خب که پر از قصه است، پر تصویره، پر موسیقیه، پر رنگه، پر قابه. تو اگه سینما بلد باشی، اگه ادبی سینما فیلم ببینی، فیلم خوب ببینی، همه فیلم دیدن دوست دارن تقریبا. من کمتر کسی بودم میگم من فیلم دیدن دوست دارم.
یه سری میبینن که لذت ببرن، نوش جونشون حال کنن. خب اصلا بهتر از این اصلا سینما ما برای همین، برای سرگرمی بوده دیگه همیشه. اونی که میخواد بیاد توی این حوزه کار کنه. خب این که بگی آقا من فیلمو برای یاد گرفتن نمیبینم، آقا اصلا برای چی پس میبینی؟ تو کارت سینماست. تو مثلا تو ببین دیگه، مثلا اسکورسیزی به نظر من مثال دیگه بهترین مثالشه. تو این یه دونه دو تا کار داره، دو تا مستند داره، یکی سفری دور و دراز سینمای آمریکا، یه دونه برای سینمای ایتالیا ساخته. مثلا فکر کنم ببینم، یعنی خودت اگه ندیدم ببین، خیلی شاهکار. تاریخ سینمای آمریکا رو میاد از زمان صامت تا حالا دهه 70 اینا، دوره خودشون که شروع کردن تحلیل میکنه. تو ببین شناخت این آدمو و الهام گرفتن این آدمو، تو اصلا تازه میفهمی چرا اسکورسیزی رژین بول میسازه، چرا اسکورسیزی تاکسی درایور میسازه، چرا چه میدونم کینگ آف منطقه رو که تو اون سن و سال و تو اون جامعه و یه بچه‌ای بوده آسم داشته، خیلی نمیتونسته با دوستش بازی کنه، میرفته تو سالن سینما میشسته، می‌خواسته کشیش هم تازه بشه، اونم بخش احساسیش مادر ایتالیایی اون مدلی تازه، یعنی فضا رو کامل بسازه. تو نشستی میشینه تو سالن سینما و فیلم میبینه. خب و میسازه. از تمام فیلم‌های اسکورسیزی، تمام فیلم‌های تارانتینو، اسپیلبرگ، نمیدونم نولان، انقدر الهام گرفتن، انقدر چیز کردن. آقا مگه یارو چرخ از اول نمیسازه؟ الان بیشتر شده خوشبختانه، چون نسل جدید نسل بلورایه. فیلم‌ها رو به کیفیت خوب میبینه، میدونی داره تصویر میبینه، بعد در دسترس‌تره. آره. من یادم بچه بودیم بعد 3 سال 4 سال وای میستادیم. آره ببین تو این که گفت بعدش هم بیشتر میدونستیم. من مثلا دیگه مثلا چه میدونم ماجرای آنتونیونیو VHS شو دیدم یه بار، ایتالیایی فیلم دیگه. بله. بعد یه بار همینجوری میدیدم، من که نمیفهمم چی میگن. بعد اون موقع ترجمه هم شده بود، اکثر این فیلمنامه‌ها ترجمه شده بود. فکر کنم هوشنگ تاری ترجمه کرده. من دارم کتابشو، نشر نی در آورده بود. من قبل انقلابشو دارم. از مثلا 54 یا 3 هوشنگ تاری ترجمه کرده بود. بعد یه بار فیلمنامه رو میخوندم جدا. خب یه بار فیلمو میدیدم، یه فیلم جدا، یه بار با هم. میدونم. یعنی من ماجرا رو با اون داستان پیچیده 3 بار دیدم که بفهمم چیه. لباس پوشیدن، حرف زدن، نمیدونم خیلی چیزا، یعنی خیلی چیزا تو زندگی شخصی من نمیدونم یه سری غذاها رو از توی فیلم عاشقش شدم. مثلا اون موقع چه میدونم پاستا رو مثلا من از تو سینما، پیتزا رو تو سینما، بیشتر تو سینما دوست داشتم تا توی واقعیت. برای همین به نظرم هم تاثیرش تو زندگی شخصی حالا خود بالا فانه، البته دارم میگم، ولی تو زندگی حرفه‌ای و عنصر خلاقیت به نظر من حجم تصویری که به تو میده، قصه‌ای که به تو میده، غیر ممکن هایی که ممکن میشه رو به تو میده، از داستاناشو میکنه که چجوری فیلم‌ها رو ساختن. اولین چیزی که به نظرم توش مهمه اینه که به یاد میدی که آقا تو هم میتونی. خب یه قدم برو جلوتر. اگه قصه جای گیر کرد، اگه میخوای قصه بنویسی بنویس، اگه جای گیر کرد راه داره. 100 نفر قبل تو این کارو کردن. چجوری آرشیو تو قوی تر کردی؟ آرشیو ذهنی تو. آرشیو ذهنی رو ببین، من یه حافظه فولادی عجیب غریب دارم، نمیدونم اصلا هیچ چیزی راجع به سینما از ذهنم نمیاد. من کلیدم مثلا این ساعتم کم در آوردم گشتم روز، مطمئنم یادم میره، احتمالش 99% احتمال یادم بره، ولی اسم فیلمی که مثلا فلانی در فلان سال ساخته تو ذهنم خیلی تصویری میمونه. سینما برام خیلی جذابه. با یه زندگی روبرو میشدم که خودم نداشتمش. ما طبقه متوسطی بودیم، ما نه اینکه چیز باشه بکنم، ولی خب میگم این انقدر دوست داشتم که جزئی از اون قصه باشم که هیچ وقت از ذهنم پاک نشد. خب توی نوجوانی هیچ وقت نمیتونی یه گنگستر بشی، ولی داشتی اونطوری تجربهش میکردی. مثلا عاشق لورن باکال، عاشق اودری هپبرن، چرا تجربهش نکنم؟ برای همین همیشه ثبته، اصلا هیچ وقت پاک نمیشه. اتفاقا قبل اینکه بیای با امید داشتم صحبت کردم، بعد یه چیزایی از دوران نوجوانی هی تو ذهن نوجوانی که نه کودکی حتی تو ذهن من بود که داشتم بهش تعریف میکردم. بعد برام عجیب بود که مثلا تو چجوری اینو مثلا نمیدونستی؟ مثلا اون موقع فلانی و فلانی و فلانی داشتن این کارو میکردن و فکر میکنم به خاطر اون تشنگی است. من خودم به شخصه تشنه بودم، عاشقانه مواجه میشدم با تمام داده های پیرامون اون سینماه. یعنی نه تنها خود فیلمه،
با مجله ها، با حرف زدن در موردش با آدما، همه چی. من دوستامو پیدا میکردم. آفرین. و یه چیز جالبی که منم با پیمان 23 ساله دوستم، ببخشید فقط سریع میگم، ما تو خیابون سر قلهک من اونجا فیلم اجاره میدادم، یه ویدیو کلیپ کار میکردم، 16 سالم بود، پیمان یه سالی بزرگتر بود. سر فیلم با هم دوست شدیم و الان 24 سال با هم دوستیم. منم کلی دوست دارم که تو صفحه جشنواره باهاشون دوست شدم. پیمانو مثال زدم که میشناسی، پیمان 24 سال ما هم اینجوری دوستیم. خیلی 24 سال. بله میدونم. منم خیلی از فیلم‌ها رو قبل از اینکه ببینم فیلمنامه‌شو خونده بودم، چون فیلمنامه اون زمان راحت‌تر و سریع‌تر به دستم میرسید. 100 فیلمنامه دارم، کامل دارم اتفاقا. و عشق می‌کردم و زندگی می‌کردم. و یه تجربه جالبی هم که بود، چون یه سری از فیلمنامه‌ها رو چند بار خونده بودم، یه تصویر تو ذهنم بود. بعد که فیلمو برای بار اول میدیدم یه جایی شوکه میشدم حتی. نه چرا اینطوری؟ باید اینطوری تعریف میکردی. آره من یه مثالی میزنم چون خیلی حرف درستیه. ببین تبدیل کردن متن به تصویر خلاقانه ترین کاری که کارگردان میکنه. بله. و یکی از سخت ترین پروسه‌های کار سینماست. حتی تو تیزر، اصلا ویدیو، اینکه بفهمی این پاراگرافو من قرار ایموشنال کنم، قابم چی بشه، حرکت دوربینم چی بشه، چه نوری استفاده کنم، چه موسیقی روش بذارم، بازیگرم چجوری نگاه کنم و خیلی چیزایی دیگه. تبدیل کردن متن به تصویر خیلی خلاقانه کنیم و بازش کنیم چون به نظرم اهمیت داره. ببین ما داستانگویی بصری داریم که خود قاب‌بندی و حرکت دوربینه است، دکوپاژ رو داریم که چیدمانه است، طراحی نور و صحنه رو داریم که فضا سازی است، بعد میاد تازه موسیقی اضافه میشه، بعد تازه دیالوگ اضافه میشه. یعنی تک تک اینا تو هر چقدر توی هر کدوم یه کتابخونه جوندارتر داشته باشی کمکت میکنه که ایده های بیشتری داشته باشی برای استفاده کردن. آره. و از اون موقع تا الان مهمترین آدم‌ها، من 3 تا فیلمساز برام خیلی مهمن، تروفو، بیلی وایلر و بونوئل. یعنی تو دسته بندی‌ها آره تکرار عجیبه دوستشون دارم دیگه. این 3 تا وقتی دارم رنک میکنم این چیزی راجع بهش حرف می‌زنم، این 3 تا جدا. خب بعد راجع به بقیه صحبت میکنیم، جان فورد و هاکس و اینا رو کاری نمی‌کنم، عاشقشونم، ولی این 3 تا جدا. بیلی وایلر من از خیلی چیزای عجیب غریب، از افسردگی نجات داد، از حس به خودکشی زندگی کردن یاد داد. یه جایی من احساسم اینه زندگی کردن رو بهم یاد دادن. بابا مثلا تو چیز فورچون کوکی بود توش، نشانسی، نمیدونم آوانتی، بعضیا داغشو دوست دارن، من نجات داد. میگم در بدترین حالت خودم بودم تو سن نوجوانی، بعد ساده خداعت هم میخوندیم، چه کار اشتباهی هم میکردیم. نخونید جوونی 30 سالگی بخونید، 14 سالگی نخونید این کتاب رو، نه ملکوت بخونید، نه چیز بخونید، نه هرمز شهرداری بخونید، نه اصلا یه چیز پیچیده نمیشه ذهنت. و خیلی کم بود سنم اینو خوندم. بعد تو دوره دارکی بودم. بیلی وایلر با بعضیا داغشو دوست دارم، من از اون دوره چیز دارک کشید بیرون. باورت میشه؟ آره. من مدیونشم، زندگیمو مدیونشم، اینقدر تاثیر گذاشته واسم. بعد خیلی جالب بود، شبکه 2 فکر کنم بازیشو شماره 17 رو داد، 2 روز بعدش فورچون کوکی رو داد، شیرین شانسی هم زیاد نشون میداد تلویزیون. 2 تا بیلی وایلر من تو یه هفته دیدم. هفته بعدش همسایه‌مون که ماهواره داشتن به چه ضبط می‌نوست، من فیلم دوست دارم، ضبط می‌کرد، بعضیا داغش دوست دارن نداد. 3 تا بیلی وایلر من تو هفته شانسی دیدم. میخندیدم، اصلا عشق می‌کردم، میفهمیدم میدونم چی. و اون بیلی وایلر هم به نظر من واقعا جزو نوامیسه جدیه من. آره خیلی باحاله. من سیگار میتونم بکشم. آره ازم راحت باش. من نمیدونم قصه افتادن تو این مسیر شغلی الان چجوری بوده؟ بعد همش ربط داره به اون فیلمه. همه میدونستن من عشق فیلمم دیگه، دوره نوجوانی خیلی جدی و من ویدیو کلیپ بودم اصلا. بعد 18 سالم بود، دنبال کار بودم. یکی از دوستام تو روزنامه یه کاری پیدا کرده بود که آقا توی شرکت سایی برای ویدیو کلیپش مثلا چیز میخوام، آقا تو روزنامه ها میزد، یه نفر میخواد بره کار کنه، آقا تو فیلم بازی برو اونجا و فلان و اینا. بعد شرکتام هم خب مثلا شرکت سایی مال نشر فرزان روز بود و آقای خرمشاهی بود و آقای فانی بود و دکتر امینپور بود و نمیدونم اینا.
من رفتم خیلی شانسی رفتم اونجا و گفتیم دوست داری؟ گفتم آره. و بلدی؟ و گفتم آره اینا رو بلدم. و من شدم اونجا شهر کتاب کار میکردم. بعد یه ویدیو کلیپ خودمون گرفتیم، یعنی اجاره کردیم ازشون، کار میکردم اونجا. از ویدیو کلیپ میخوام بگم چقدر سینما تاثیر داشت. یعنی اول به خاطر فیلم بازی من رفتم ویدیو کلیپ، دوستم کار پیدا کرد. تو ویدیو کلیپ با سری آدم آشنا شدیم که به من گفتن بیا تو که بلدی، مثلا تو هم تو کتاب فروشی بودی هم ویدیو کلیپ بودی، بیا ما یه جایی رو داریم به اسم پردیس قلهک می‌خوایم بزنیم. یه قلهک یه جایی رو درست که اسم پردیس هم نداشت اون موقع آقای ساداتیان نبودن دیگه. بیا اینجا کتاب فروشی و ویدیو کلیپش راه بنداز. من رفتم اونجا کتاب فروشی و ویدیو کلیپ راه بندازم. نه بابا. به خدا. بعد داشتیم همینجور صحبت می‌کردیم و با آقای ساداتیان من اون موقع با پیمان پیشنهاد دادیم که سینما تک راه بندازیم. ایدم هم این بود که حالا به دلایلی که حالا سال 88 بود و مردم یه خورده می‌دونی یه فضا پرفشاری یه بود، حجم زیادی آدم که انگار خودشونو متعلق نمیدونستن تو این مملکت، جوونا چون زندگی داشتن میکردن دیگه و هیچ جایی نبود اونا برن. گفتم می‌بینی چه راه بندازیم خب که اینا بیان، فضاش جوری باشه اینا بیان. بعد اون موقع هم همه گفتم نمیاد کسی فیلم ببینم تو خونه. گفتم آقا چیکار داری؟ سینما که ما داریم که 300 تا صندلی داره، شما فیلم ندارید الان، بذارید ما یه ماه کار کنیم. یه ساعتی هم خیلی حال داد، رفت مجوزشو گرفت تو پشت ما بود اینا. سینماتک رو انداختیم گرفت. از توی سینماتک، چون من کار سینماتک رو می‌کردم که حالا این مثلا فیلم هم می‌ساختیم، این فیلم هم می‌نوشتم، پیمان می‌ساخت. از توی سینماتک 360 اون دوران 316 اون یه فیلم دیگه هم پیمان ساخت. قبلش ساختیم. مال قبل سینماتک 23 سالمون بود. بعد از توی سینماتک به واسطه سینماتک من رفتم مدیر خلاقیت شرکت تبلیغاتی شدم. خب من الانم اونجا دارم کار میکنم، کوشا. الان 7 ساله تقریبا. یعنی همش به فیلم ربط داره. یعنی من مطمئنم در ادامه هم سینما باعث میشه که من برم. خب کارم یه حوزه خوب این که خلاق بودم یا نبودم کاری ندارم، ولی همش برای خلاقیت ربط داشته. سینماتک بالاخره کارهایی که میکردیم بعد خلاقیت به خرج میدادیم، توی نمیدونم کتاب فروشی بعد یه سری کارا میکردیم، کار باحالی هم میکردیم. دیگه این که اصلا کارم خلاقیت 7 ساله داریم، همش از سینما میاد، یعنی از فیلم دیدن میاد. اینجوری میگم زندگی من وصله به این داستان. حالا تو معادله فیلمبازی منو تو 14-15 سالگی حذف کن، این متغیر رو حذف کن از زندگی من. خب من یه کارمندی بودم احتمالاً تو تامین اجتماعی. خب به خدا افسرده‌ترین جای ممکن. بیمه داشتم میفروختم به زور و 3 تا بچه داشتم. دادم زندگی باحالی بودا، میدونی 3-4 تا بچه داشتم و یه استایلاین دیگه یه تو چیز دیگه. اصلا جهان میشستم مثلا چه میدونم الان جمونگ 2 چیه تازه اومده میگن ترند شده، جمونگ 2 میدیدم. یعنی تو متغیر سینما رو از زندگی من حذف کنی، من اصلا انگار توی یونیورس دیگه زندگی میکردم، مثلا جهانم عوض میشه واقعا. انگار مثلا توی شرکت دولتی داشتم کارمند بودم. شکی تو این ندارم. اگه سینما رو از متغیر حذف کنه، فکر کن کار من چی بود تو ویدیو کلیپ؟ بگم کف میکنی. 15-16 سالم بود. تای فیلم ها رو؟ نه یادته؟ آره نه البته میگم کارم چی بود. عشق کنیم بعد ببینید چرا من انقدر فیلم دیدم. من خب فیلم دوست داشتم کلا دیگه. بابام خیلی تاثیر داشت. یه دوست فیلمی داشت، برام هفتگی میاد بابام من ژانری هم انتخاب نمیدونست بنده خدا، ولی ژانری انتخاب میکرد. یعنی فیلم وسترن هم داشت، فیلم کارگاهی هم داشت، فیلم ایرانی هم داشت، فیلم هندی هم داشت. VHS آره سامسونت می‌برد. 4-5 تا فیلم اینجوری داشت. ما همیشه هر شب میشستیم میدیدیم یه فیلم با هم دور هم خانوادگی و بعد شام. من هیچ وقت یادم نمیاد. اون خیلی تاثیر. مثلا برد تیر ساموئل فولر رو من یادمه اون موقع دیدم. مثلا من خیلی فیلمایی که 7 عروس برای 7 برادر مثلا هنوز میبینم کیف میکنم، مثلا یاد اون موقع میافتم. من کارم ویدیو کلیپ اونجا. من یه بار رفتم ویدیو کلیپ فیلم بگیرم به این علی آقا سر دولت، سر یخچال بود، سر دولت بود اونور روبرو. آره یه ویدیو کلیپ معروفی هم بود. یادمه سر دولت اونجا فیلم اجاره میدادن و علی و غلام بودن، هر جا مثلا سلامت باشن. اون خیلی نقش خودشون نمیدونن چقدر نقش داشتن. بعد اون موقع که فیلم میفروختن به فیلمیا میدادن، اصلا نمیدونی لیبل نداشت فیلم‌ها، یعنی خالی بود، اینجوری روش نمیزد. بعد من فیلم‌ها رو میگرفت مثلا 100 تا 200 تا فیلم میخرید علی، لیبل که نداشت، غیر قانونی هم بود دیگه. یه
کیف ورزشی من میدادم به من با 200 تا VHS 200 تا فیلم تو 15 سالگی می اومدم خونه. کار من این بود که فیلم ها رو ببینم، لیبل بزنم و اگه صحنه داشت ستاره بذارم روش. مثلا اگه صحنه کم داشت 1 ستاره، زیاد داشت 4 ستاره. احتمالاً دیدی اینا. من کارم این بود. تو 15 سالگی. خب تو تصور کن من چقدر فیلم دیدم. خیلی بود. من مثلا یه بار من مشکل قلبی خوردم. خب از میشستی پای ویدیو نمیخوابیدم، فیلم دیدم که هی فیلم و یادم رفته بود. الان چیز کردم یادم افتاد مثلا دایجان ناپلون موقع VHSش اومده بود، کیفیتش هم خوب نبود البته. من فکر کنم چون بعد میرفتم پس میزدم علی اجاره میدادم دیگه. وای میستم فیلم مثلا پیمان اونجا من باش دوست شدم، لیبل میزدم، بعد میرفتم تحویل میدادم دیگه. دایجان ناپلون رو گوشیم دیده بودم که بعد آقا دیدم سریالی بود، من نمیدونستم آقا هی بعدی رو ببین VHS 1 2 3 4 5 6 برام که تموم چه که برام چیز کنم. فکر کنم بی قسم دایجان ناپلون رو 15 ساعت دایجان ناپلون اشتباه نکنم. خب 15 16 ساعت فکر کنم یه نفس دیدم. به خدا VHS. یاده اون روزایی افتادم که صبح شروع که صبح جمعه تا شب. نه من تریلوژی دیدن چیزی دارم میگم. آره این کارا سینماتک هم می‌کردیم. اون دیگه پیمان بود البته فکر کنم اگه اشتباه نکنم ماراتون فیلم نمیدونم من دادم یا پیمان، ولی آره فکر کنم از اون میاد. ما کل ارباب حلقه ها رو که ارباب حلقه ها بود، 12 بتمن بود، آره بتمن بود، ارباب حلقه ها ماتریکس بود، هابیت ها رو گذاشتیم، دوزان کارائیب گذاشتیم و اینا پشت سر هم با غذا هم میدادیم و قهوه. خیلی حال ملت قش می‌کردن میومدن بیرون حالشون بد میشد. استار وارزا بود. بعد فکر کنم اون چیز این از اون میاد، یعنی اون فیلم دیدن اونجوری. بعد من اینجوری بودم 15 کارم این بود دیگه. یعنی تو فکر کن اون باعث شد که برم شهر کتاب باعث شد برم سینماتک باعث شد برم تو خلاقیت، فیلم باعث شد با پیمان آشنا شم، فیلمنامه اولام بنویسم پیمان بسازه، فیلم باعث شد که تو جمعای سینمایی برم. من یه سری از دوستای خیلی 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 آدم حسابی و الیتم که خیلی دوستشون دارم، ما کانون فیلم داشتیم. من بچه بودم 19 سالم بود میرفتم اونجا و اونجا باشون آشنا شدم. یعنی من دایره به من بچه‌ها میگن تو مثلا هر کی تو خیابونم راه میره یا مثلا میشناسی و فلان، دایره آدمایی که میشناسم فقط از طریق سینما بوده. تمامشون بلا استثنا از طریق سینما بوده. به غیر از بچه محلمون که مثلا باشون بزرگ شدم، هر آدم دیگه تو زندگی من به واسطه سینما اومده. من دوستای دوران دبیرستانم که خیلی هم دوستشون دارم هیچ کدوم نمیبینم الان. سال هاست نمیبینمشون، ولی تمام دوستای سینمایی 20 24 سال 23 سال دوستای خوبم که توی تایمای خیلی بدی کنارم بودن از سینما دارم، اصلا با فیلم شناختم. یعنی میخوام بگم چقدر تاثیرگذار بوده اینا. ببین باعث میشه که من هی الان دارم ریویوش میکنم، باهات حرف میزنم، میبینم که واقعا کسی دیگه رو یادم نمیاد که از طریق سینما نشه. یه سری رو توی سینماتک توی ویدیو کلیپ که داشتیم توی نشر فرزان روز شرکت سایی، یه سری اونجا بودن. خیلیا خود تو سینماتک بودن و تو تبلیغات. یعنی تو این حوزه همه رو من از سینما دارم دیگه. میدونی چی میگم؟ آره. دوستای معمار، دوستای نقاش، دوستای موزیسین، دوستای فیلم بردار، دوستای خود سینمایی، دوستای سینما، کارگردانا، بازیگرا، ادیتورها، همشون. همه از سینما بوده و این من عشق میکنم با این دیگه. برای همین من احترامم به سینما میگم اگر متغیر سینما تو سن 13 14 سالگی 15 سالگی از زندگی من حذف میشد، من یک کارمند بیمه بودم که داشتم تو خونه جمونگ دو میدیدم. اونم زیباست. آره میدونم چی اونم جهان خودشو داره. ولی الان اینجا اصلا کاری هم ندارم چی دارم چی ندارم، به چی رسیدم به چی نرسیدم. خب هر کاری که کردم و دوست داشتم. یعنی فیلمنامه‌هایی که نوشتم و دوست داشتم، سینماتیک خیلی دوست داشتم، کار تبلیغاتم اگه دوست نداشتم اصلا نمیموندم. خیلی هم سخته، دوستش دارم، چالش داره و همه‌شو از سینما دارم دیگه. چرا دوستش نشد؟ من یه سوالی افتاد تو ذهنم، یه کرمی الان هی داره ولول میکنم. خیلی دوست دارم بدونم الان یه بریفی برات میاد که تو بعد مثلا چه میدونم یه تیزری رو کار کنی، یه تی وی سی رو تولید کنی، مسیره اصلا چیه؟ فراینده رو میتونی توضیح بدی؟ آره تبلیغاتیشو توضیح بدم، خلاقیتشو. آره
این خیلی جالب. برای شخص تو چون آدم‌ها مدل‌های مختلف دارن. خیلی دوست دارم کسی که مثلا یه ذخیره پربار داره وقتی که بریفر رو داره میبینه میخونه تو جلسه است چه اتفاقی داره تجربه میکنه. این خیلی جالبه. ببین تو تبلیغات خودی بخشش خیلی فرصه و سریع و مثلا یه تایم مشخصی داره. من همین الان که دارم با تو صحبت میکنم فردا مثلا 3 تا پروژه فرص دارم. خب یعنی اصلا طبیعی تو زندگی من شده. تو تبلیغات جذابیتش اول بگم به اینه که تو هر روز با چیز جدیدی رو بروی. خب مغزت اصلا ترمز نمیکنه، یعنی همیشه باید فکر کنی. این بریف که میاد من همیشه به بچه‌ها میگم 2 تا چیز رو رعایت کنید. ببین ما چون تو خلاقیت تو تبلیغات تو چارچوب استراتژی دیگه بله. بعد یه چیزی رو بفروشی. آقا من بعد این کیک رو به تو بفروشم، خب یا این بادوم رو تو بفروشم. بعد اولی نیازی برای تو ایجاد کنم که اصلا این بادوم رو بخوای، بعد تازه راجبش صحبت کنیم که تو میخوای بخریش یا نه. برای همین استراتژی مهمه، توش یه محدودیتایی داره که اینم جذابه چون خیلی وحشی نیست خلاقیت توی تبلیغات. من همیشه بچه‌ها میگم بعد اینکه بریف اومد استراتژی بر اساسش چیز شد، اتفاقا ایده هایی که لحظه اول تو ذهنتون میاد خب همیشه ایده های برنده تری و همیشه هم همینطوری بوده. تقریبا 100% مواقع اینجوری بوده. دومین چیزی که بهشون میگم این یه خود سینمایی تر از سینما میاد، میگم آقا قصه چیزی که میخواید تبلیغ کنید رو بدونید. یعنی هر چی که میخواید تبلیغ کنید یه قصه داره، یه داستان داره، یه بک‌گراند داره، یه آینده داره، یه میدونید چی میخوام بگم. هر موقعی که ما بر اساس این موضوع رفتیم جلو و کمپین‌ها موفقیت آمیزتر بوده، موفق بوده، تاثیرگذارتر بوده. دلیلش اینه که مردم هنوز به نظر من تو تبلیغات قصه برنده است براشون. میشه قصه برنده است. تو داستان تعریف کنی تو چیز تبلیغاتت. حالا یه چیزای پرستیژی هستا خب، ولی تبلیغی که یادت میاد تبلیغایی که داستان داشته. هر چیزی که یادآوری برات داره اتفاق میفته قصه است. اصلا یه چیز جالب بهت بگم. ببین الان توی این مثلا توی این سری جدید کاتلر که کتابشو چاپ کرده راجع به تبلیغات که بسیار هم به نظر من آدم مهمیه تو تبلیغات، رو همین موضوع کار کرده که الان یه زمانی با ریزن ما مثلا یه فیچری داشتیم، مثلا میگفتیم آقا این بادوم کمک میکنه که مثلا استخون تو قوی تر بشه، موهات رشد کنه فلان و اینا. یه ویژگی داشت که تو دوست داشتی که یه بنفیتی برای توش بخری. هنوز این کار میکنه، ولی الان به این نچستن که درگیر کردن مخاطب با ایموشن، با احساس و قصه خب بیشتر باعث فروش میشه، بیشتر باشه. ببین ویزا، مثلا ویزا کارت، مستر کارت، امروز داشتیم صحبت میکردیم. کارش چیه؟ کارش که تو رو بدهکار میکنه دیگه. غیر از اینه؟ نه. چجوری تبلیغ میکنه؟ که آقا تو رویا فروشی میکنه برات دیگه. رویا قصه بهت میده. بهت میگه که یه شعاری داره که روی یه سری چیزا نمیشه قیمت گذاشت، رو چیزایی که قیمت میشه گذاشت ویزا کارت میتونه بخری باشه. یا مستر کارت شعار شدن مال کدومشون. داره تو رویا میفروشه. شروع کردن به فروختن لایف استایل. نایک به تو لایف استایل میفروشه. تو امکان نداره تیزر نایک خب تو 90% تمامشون دارن قصه تعریف میکنن. شعارشون جاستویت درست. دیگه نمیره سراغ این که به من بگه من یه کفشی زدم که مثلا نمیدونم خراب نمیشه 20 سال. یه قصه کسی رو تعریف میکنه که اون کفشو پاش کرد. خب الان تو تبلیغات میگم قدرت قصه ها. تبلیغات جردن تو ذهنم اومد. آره. قشنگ تو ذهنم هست که بچه از بچگی تا زمانی که داره ازدواج میکنه تا زمانی که داره نوه دار میشه جردن همراهشه. آره، هم احساسی خب اینطور درگیر میکنن، هم قصه بامزه. جو گفتی جردن یه تبلیغ خیلی بامزه هست برای بگم ESPN. بعد این ESPN نیومده مثلا بیاد بگه که آقا مثلا میگم بیاید از تلویزیون ما مثلا بسکتبالا رو ببینید، مثلا یه گزار تحلیل‌ها رو ببینید. یه تیزر داره داستان یه مردی به اسم مایکل جردن که آدم سیاه‌پوسته، سفید پوسته، قد کوتاه، عینکیه، که داستان زندگیش اینه که چون اسمش مایکل جردنه خب همه جا فکر میکنن این مایکل جردنه. بعد تا میبیننش مثلا یه رزرو رستوران میگه آیا مایکل جردن یه میدونم
بعد مثلا راننده تو فرودگاه منتظر تو خوشحال مایکل جردن میاد، بعد میگه مایکل جردن. بعد تاش به این میرسی که آقا مثلا چه بلاییه که تو اسمت مایکل جردن. ببین داستان طنز تعریف می‌کنه. به نظر من تبلیغات الان من این اپروچم این شکلیه، تو اگه بتونم قصه تعریف میکنم تا جایی که بتونم قصه تعریف میکنم، خب سعی میکنم داستانا رو ببرم جلو، حالا توی مدیوم کوچیک یا مدیوم بزرگ، هر جا بهم فرصت داده بشه. خب یه جایی میشه یه جایی نمیشه. فارغ از این که تیزر به چه شکلی در میاد، تو بک‌گراند خود باید قصه داشته باشی. قصه مثلا میخوایم راجع به این موضوعی صحبت کنیم، خب من میگم آقا خودتون رو مثلا تصویر کنید که آقا من دارم با مثلا زن و بچه‌م میرم یه جا خرید کنم، خب پول ندارم. جهانه رو خلق کن تو جهانه رو تو ذهنتون خلق کنید. خب چی کار میکنی؟ مجبوری اینو بخری، نخری به مشکل میخوری. خب واکنشش چیه؟ دیالوگش چیه؟ این آدم لباس چی میپوشه؟ میدونی تو چه جهانی زندگی میکنه؟ خونهش چه شکلیه؟ من تو ذهنم اینجوری کار میکنم. یعنی من برای هر تبلیغ ساده ها، یعنی ساده یه نفر میاد میگه شما اینو مثلا به صورت قسطی میفروشید، میگه بله میفروشیم. حالا اینجوری نه، ولی خود سر این ساده ترین شکل ممکنه. من اون آدمه میگم خب این آدمه احتمالاً تازه ازدواج کرده، خب بعد مثلا اومدن مثلا فرش تو خونه‌شو مسخره کردن که آقا این چه فرشیه، مثلا انداخت خونه تو، مثلا گفته که آبروی حیثیت ما رفت تو، زنمونم رفت، پولم نداریم بخریم. حالا اومده خرید کنه، میگه چه غلطی بکنم، مشکلم چیه؟ گفتم میگم حالا مشکلش رو حل کنید. خب اونجایی که تو مشکلش رو حل میکنی، اون چیزا تاثیرگذاریه. اینا رو من تو دیزر نشون نمیدم ولی من میگم اون آدمی که نشسته داره اونجا میبینه، وقتی بفهمه که داره یه قصه ای رو تعریف میکنه تیزری که خودش هم مشکلشو داره، یعنی خودش هم اون داستانو داره، قطعا تاثیرگذارتره. برای من بریف این شکلیه. برای من عین قصه هیچ فرقی نمیکنه. قصه برنده رو میگم، فرصت پیدا کنم قصه طولانی تر میشه، واقعا به داستانش فکر میکنم، بعد میرم سراغ شعار، بعد میرم سراغ فیلمنامه، بعد میرم سراغ چیزای دیگه‌اش، طراحی چجوری باشه. چجوری این ایده رو میفروشی؟ خیلی سخته، خودت میدونی دیگه مقاومتی که وجود داره، به سختی. مخصوصا توی این فضاهایی که داری میگی که قصه جدید میخوام تعریف کنم. آره. قصه ای که حتی خود اون صاحب کسب و کار دیدی نداره. نه اصلا دلیلی هم نداره دیده داشته باشه. دیدو من باید بهش بدم. اون کارش فروختنه، میدونی، بلده اینو، بلده کارخونه بزنه، بلده محصول تولید کنه و استاد تو کارش. دیدو من باید بدم دیگه قاعدتا. آخه مقاومت هست برای من جذابیت. مقاومت اصلا جذاب، کیفش به همینه که بتونی بفروشی. خب داستانش ببین چجوریه. ببین یه بخشش از اعتماد میاد. خب مثلا تو سالها با یارو کار کردی، با طرف کار کردی، بهت اعتماد میکنه. یه بخشش شانسه، یعنی تو ایده ای رو برنده میشه که یه چیزی بهت بگم. تو تبلیغات خب به نظر من کاری که ریسک توش نباشه کار ساده ای میشه، کار تاثیرگذاری نمیشه. شاید بفروشه ها، کار موندگار نمیشه. هر کاری که ریسک داشته، یعنی ریسک میکنی بری انجامش بدی، موفق میشه. اصلا شک نکنید. یعنی اگه ازش فرار نکنی، چون استراب زیاد داره دیگه، پول زیادیه دیگه، تو صحبت مثلا 40 میلیارد 50 میلیارد مثلا چیزه. هر جا ریسک کنی بردی. این من دارم بهتون میگم، این تاثیر میذاره. ولی خب سال 2 بار میتونی ریسک کنی، برای همین ازش استفاده کن. بقیهش دیگه ساده است. ببین مدل فروختنش اینه که قدم اول اینه که تو روانشناسی شخصیت مقابل تو بدونی. من چون اسم میتونم ببرم، فلان آدم این طرز تفکرشه، این مدل رفتاریشه، اینجوری کار میکنه. تو دیالوگ اینا رو میفهمی، میکشی بیرون. آره. مثلا شخصیتش باید بفهمی دیگه. مثلا یکی دوست داره بهش بگی بله شما درست میگید، مثلا با محترمانه باش حرف بزنی، بعدش به حرفت گوش میکنه چون احساس میکنه بهش احترام گذاشتی، اجازه میده تو یه جایی رو امتحان کنی، میدونی، ببری جلو. ولی تا اول که هیچ ربطی به شانس نداره، هیچ چیز شانسی تو فروش نیست به نظر من، اصلا شک نکن. باید پدرت در بیاد. ببین یاد میگیری که اولا که باید باور داشته باشی که چیزی که داری میگی درسته. این قدم اول. اگه واقعا خودت فکر کنی چیزی که دارم میگم پرت و بلاست، نمیتونی بفروشیش. دو اینکه یارو رو از خودش بهتر بشناسی، محصولش رو از خودش بهتر بشناسی. سومی اینه که قلقلکش بدی. خب که آقا مثلا تو محصولت اینم داره ها، اینجوری هم میشه بهش نگاه کرده، این تیزرر داره ها. چهارمی که به نظر من از همه چی مهمتره، اعتماد به نفسه.
یعنی تو باید انقدر محکم بری اونجا بشینی که آقا من کارم، چون یه جایی باید مخالفت کنی دیگه. ببین تو شکم یارو تو مشاورشی دیگه، انقدر باید محکم حرف بزنی. ببین مثلا من بچه ها میگم آقا این کلمه خب میشه اینجوری هم کرد نداریم، شاید نداریم، میکنیم خب و قطعا این اتفاق میفته. تو من مثلا میگم من ایده رو دارم برای این فروش این کیک، شاید جواب بده، این باختی، تو اصلا رها کن دیگه، تو اصلا دیگه چرا شاید نداریم که من مطمئنم این جواب میده، ما تحقیق کردیم میدونیم، واقعا تحقیق میکنیم. این اعتماد به نفسه به نظرم از همه چی مهمتره و اینکه سرگرمشون کنی با حرفات، حوصله‌شون سر نره، یه شومنیه رو بزنی بالا، قصه تعریف کنی براشون، داستان بگی، یه چیز با مزه بگی. یاد مدمن افتاد. مدمن دیدی؟ مدمن عالیه اونها، همه چیش درسته. ببین ما به یه سطحی از کارمون رسیدیم تو شرکتی که هستیم، هر سری داریم جلوتر میریم، کارهای ناشدنی میکنیم، یعنی کارهایی که فکر میکنیم که نمیشه رو انجام میدیم. ما ایده داشتیم واسه یه محصولی 3000 تا بادکنک رو توی کوچه بس کنیم، خب بعد ببینیم واکنش مردم چیه. واقعا من بمیرم دیگه این کارو نمیکنم، خب ولی 3000 تا بادکنک رو بس کردیم. یکی از خوشگل‌ترین ملت بادکنک ها رو میبردن تو اتوبان، به ماشینشون بس کردیم، در نمی آوردن، که شلوغ شده بود. چرا اسم ریسک کردیم دیگه. آره خب کاری مثلا بیاد ویدیو ساختیم برای روز پدر، خب برای یک شرکت‌های خیلی بزرگ که 2 نفر میشستن روبرو. آره خود پیمان رو آره دقیقاً پیمانم توش بود. سایکودراماست اصلا. ما کار عجیب غریبی میکنن آدمایی که روبروی هم قرار بگیرن، پدر 100 مدلش رو ساختن. بله ریسکی که کردیم روش این بود که من گفتم آقا هیچ کی نمیدونست چه اتفاقی قرار بیفته، واقعا نه پیمان نه باش نه بقیه آدمایی که اومده بودن، و گفتم همه چی باید واقعی باشه، اگه غیر واقعی باشه در نمیاد. و رفتیم به ویدیویی در اومد که مثلا فکر کنم اصلا یه جوری وایرال شد، هنوز بعد 4 سال وایراله. من باورم نمیشه. تنها دلیلش اینه که قصه داره. خب یه جایی شما الهام گرفتیم از کارهای خارجی، سایکودراما که خب زیاد استفاده میشه، خب از اون برداشتیم، ایرانیزش کردیم، به اینکه واقعی باشه متحد بودیم، سعی کردیم توش قصه یعنی تعریف کنیم. هیچ کاری که دراماتایز کرده باشید ورود نداشت، جز ادیت هیچ همش واقعیه. ادیت بوده ها، شیطنت خب کردیم. نه اون ادیته که بخشی از قصه گویی توه. هیچ آدمی که اومده اونجا نمیدونست برای چی اومده اونجا. عالیه، کیف میکردیم. یعنی مثلا بعد که میرس قصه های من به همیشه می قصه آدم ها خیلی عجیبه. باید میشه من با همون کارتون کلی گریه کردم. من خودم من که از دوستان پدرت بود کرده بود چند وقت پیش به من گفت این ویدیو رو بفرست، بعد فرستادم واسش، گفتش که من این کاری که شما کردی، این صحبتی که کردید و با پدرم داشتم و ضبط کردم و به خاطر انقدر عشق کردم اینو گفت خالم خیلی خوبه بابت اینکه این کارو کردم. خوشحالم. میخوام بگم واقعی، همه چیش واقعی. چرا؟ چون تو یه جایی خب اگه به شعور مخاطبت احترام بذاری، ریسک کنی، به خودت هم اعتماد داشته باشی، یه جایی میگیره دیگه، یه جایی ویدیوت میگیره، یه جایی درگیر میشه. قشنگ میگم میتونید مدل خارجی هم زیاد داشته ویدیو، اصلا چیزی نبود که ما بخوایم بگیم اورجینال ما خلقش کردیم. نه، ما هم از همون مدل استفاده کردیم ولی جهان خودمونه. همین چیز شخصی خودمونه. ولی خب این با این نقطه دید نگاه کردیم، با این قصه تعریف کردیم و به نظرم با این قصه این ویدیو رو ساختیم و اینجا ریسک پذیر و ریسک کرد دیگه. برنده گفت آقا چقدر باحال، شاید چیز خوبی در بیاد و در نمی اومد. اصلا یه چیز فاجعه‌ای بود. این پاره پورو تو میدونی کارو چجوریه، جدیت کارو میدونم، سطح کارو میدونم چیه. داوود و ملک بود، من بودم و یه کامپیوتر. بعد 7-8 ساعت مصاحبه که بعد 3 دقیقه توش در بیاد. داوود که بیچاره شد، حالا منم کنارش، ولی عجب کیفی کردیم وقتی در اومد. هنوز داره پخش میشه. من عشق میکنم میبینمش. اگه ریسک نمیکردیم، اگه دنبال قصه نمیرفتیم، اگه احساس نمیکردیم که آقا هر چیزی رو میشه انجام داد، ویدیو هم ساخته نمیشد دیگه. میدونی چی میگم؟ مدل کار ما هم اینجوریه. ما بعضی وقتا ریسک میکنیم، تو جلسه سعی میکنیم تاثیر بذاریم، قصه تعریف میکنیم براشون، بهشون میفهمونیم از خودتون بهتر، یه جایی برندتون رو میشناسیم، اعتماد میکنن و اعتماد رو بکنن. بار اول اتفاق بیفته دیگه ادامه دار میشه.
خیلی اتفاقات مثلا عجیب غریب. ما مثلا با مشتریام 6-7 سال کار میکنیم. مثلا من به این افتخار میکنم که یه بخشی از این داستانم، چون اعتماد میکنن دیگه و کار باحالیه تبلیغات به نظر من. یه سری آدما پر از بازیگوشیه. اصلا یه سری از آدما مثلا میان میگن که مثلا چه میدونم، اکثر بچهای تئاتر و اینا مثلا میان اتاق فکرها مثلا یه تایمی رو میگذرونن. اشتباه، این مدلی نیست. خب تبلیغات این مدلی نیست. خیلی کار تخصصیه. خیلی باید مطالعه داشته باشی، بعد آدما رو بشناسی. ببین اصلا یعنی نویسنده رمان باید باشی، خب یعنی فیلمساز باید باشی. تو خلاقیت، بعد جذابیتش میدونی چیه که سختش هم میکنه؟ خلاقیتت کلاسه شده است. تو قالبه، تو نمیتونی این قالبه بزنی بیرون. تو اینجوری باید وایسی و بجنگی و یه چیزی از توش در بیاری. و هم فکر میکنن چیز ساده ایه، ولی بهشون میگم این چیز ساده داره باعث میشه میلیاردها تومان چیزی بفروشه. خب یه لایف استایل بفروشه، هر چیز. برای همین که برای من جذابه. تو هر روز باید یه قصه تعریف کنی، هر روز باید خلاقیاتت رو به چالش بکشی. صبح بهت زنگ میزنم، بعد ظهر یه چیزی رو آماده کنی، 3 ساعت فرصت داری. ببین مغزه باید کار کنه ها، یعنی خلاقیت باید فوران کنه. و خلاقیتش هم اینجوری نیستش که حتما یه چیزی خلاقیتی داری که باید همه مردم بفهمنش. میدونم چی میگم؟ آره خیلی باحاله دیگه. یه جایی تو مثلا چه سینما میگی اصلا واقعا هم نباید مهم باشه که میتونه رمزگشایی کنه مخاطب یا نه. تو من قصه‌مو گفتم، هر کی خواست هر جور خواست. شاید این چیزی ولی توی تبلیغاتی نیست. باید کار کنه، باید بفهمنش خلاقیت تو رو. خب و واقعا این تاثیر میذاره. تو مثلا پاکیات اشکال نداره. نداره. افتاد پاک یادت نره رو، این میکروفون اوکی صداشون، پاک یادت نره رو خب چند سال ساختن؟ 30 ساله، 25-6 ساله. کسی یادش میره؟ یه صحنه رو خلق میکنی فارغ از این که مخاطبت کنه اصلا به این فکر کنی که مردم چی میگن، تو گند زدی به کارت. چون ممکنه به این حرکت من یه سریا بخندن، یه سریا بگن چقدر بیمزه بود، به این حرکت من بگن عجب پلان شاهکاری، یه سریا بگن عجب چیز احمقانه، یه سری اصلا نبیننش. خب تو برای خودت میسازی نهایت. حتی فیلمی که بلاکباستره برای خودت میسازی. من احساس میکنم این درسته. فیلم خوبم اینجوری کار میکنه دیگه، میدونی؟ یعنی برگمان فیلم میسازه ببینه. خیلی نکته جالبی گفتی ها. الان مثلا بلاکباسترها رو که مثال زدی، من فیلم‌های اخیر مارول که مهندسی شده است، آره که اومده تحقیق کرده مخاطب اینطوری دوست داره، کثافت شده. نه خب همین دارم میبینم که انگار که ماشینی شده. بعد تو میتونی کامل بخونی، حدس بزنی. الان اینه یه رب دیگه قراره این دوتا رو با هم وصل کنه. یه پلاتا شبیه همه. این چرا این کار؟ چون کامرشال شده. آقا تبلیغات مال فروختن محصوله. سینما جای خلاقیته. تو آقا تو میگم تو بلاکباستر، تو استار وارز که مثلا اینو میساختن که مثلا جورج لوکاس فکر نمی‌کرد آقا مثلا این هان سولو یه فیلم ارزون بوده، میدونی که؟ آره بابا اصلا این جاز آرواره‌های اسپیلبرگ. من فارسی میخوام بگم آرواره‌های اسپیلبرگ. یارو اصلا فکر نکرد آقا ملت خوششون میاد، خوششون نمیاد. یارو قسم اینه، الان میخوام تعریفش کنم. و اون راننده تاکسی، خیلی فیلم‌ها میدونی چی میخوام بگم، اصلا تو فکر نمی‌کنی اصلا برای چی، اصلا تو فکر نمی‌کنی موفق بشه. میدونی چی میگم؟ ولی تو مارول رو میدونی که میدونی چرا مارول کثافت شده به نظر من، اصلا نمیشه تحملش کرد. برای اینکه همینه، چون میگن که آقا من یه زد جنریشنی رو دارم، خب این خوراکشه، اینا رو من با هم قاطی میکنم، تبدیلش میکنم به یه قصه، تهش معلومه، سرش معلومه، فلان. این فرق نولان توی بتمنا با مارول اینه. برعکسش رو عمل کرد. آقا یه عمر مردم دارن بتمن این شکلی میبینن، برتون هم خب جذاب، احترام خودش داره، لذت بخشه. من قصه خودم رو تعریف میکنم. به نظر من بتمن، مثلا نولان میشه خوش گفت، به نظر من بتمن یه داستان واقع گرایانه است. میدونی؟ مثلا رفته مدلی رو ساخته که واقعیت رو نشون بده دیگه. یه داستان قصه عمیق‌تری رو تعریف کنه، برای همین تاثیرگذار میشه. بهترین بتمن ممکن میسازه. همون بتمن، همون استودیو، همون چیز میاد اون بتمن با بن افلک میسازه. در نمیاد. چرا در نمیاد؟ چون میخواد بفروشه. اصلا دیده این که من میخوام این بفروشه، دوچار مشکلش میکنه توی خلق هر چیزی. به نظر من نوشتن رمان، موسیقی، هر چیزی اصلا مهم نیست. خلق کردن آخرین چیزی که اهمیت داره اینه که مردم راجبش چه فکر میکنن.
اینکه بفروشه جذابه ها، اینکه مردم خوششون بیاد جذابه ها. اشتباه نکن حرف منو. من دارم میگم چیزی که مال خوش خودت شانسی رو است اونا. بنویس. آره اون موفقیت ها خوش شانسیه. آره این نکته جالب. ببین ما الان همیشه میگم ما بیشتر از نویسنده آشنا کلی نویسنده‌ای داریم که تصمیم گرفته که ننویسه. ما واقعا فکر میکنم اگه بخوایم ایرانیشو بگیریم خیلی صادق چوبک ها، هدایت ها، نمیدونم بهرام صادقی ها، نمیدونم خیلی ها داشتیم که اصلا کتابی ننوشتن. خب چون میترسیدن که آقا اگر من اینو بنویسم کسی میخونتش، مسخرم میکنن، نمیکنن، در میاد، در نمیاد. میدونی چی میخوام بگم؟ دلیل اینکه این آدما رو نداریم ما نگاه به بیرون رو رها کن، بچسب به خودتو بگیر. اصلا داستانی که اصلا اهمیتی نداره. تو ما خودمون یه فیلمی ساختیم، این پیمان کارگردانش ما نوشته بودیم با هم، 23 سالمون بود دیگه. آقا جشنواره رفت واسه خودش ها. مثلا چه میدونم اون موقع مثلا فکر کنم مردی که گیلاسش را خورد. گیلاسه تو ذهن آلبالو. خب بعد اون موقع فکر کنم با درباره الی بیشترین حجم فستیوالو ما رفتیم. حالا میگم پیمان دقیقه ترش میتونه بگه ولی اشتباه نمیکنم. دیگه آقا تو فکر میکنید آقا جهان مال ماست، ما فیلم 22 سالگی که فیلم ساخته هنری فلان، الان 25 سالگی نمی‌سازیم، 27 سالگی نمی‌سازیم، 30 سالگی بریم هات 13 سال بعد تونستیم 316 رو بسازیم. من بعد خودکشی میکردم بابت این موضوع، سرخورده میشدم بابت این موضوع. اصلا مهمه؟ نه آقا من جام جای دیگه ای بوده. لحظه سینماتک مثلا برای من اهمیتش از 100 تا فیلم بیشتر بود، چون میدیدم که آدم ها میان اونجا فیلم میبینن، لذت میبرن، خاطره میسازن، عاشق میشن، فارغ میشن، خوشحال میشن، ناراحت میشن، میترسن میرن خونه‌شون. حداقل میمونه یه جایی که لذت ببرن دیگه. من خب این کارو برادم، این کارو انجام میدم. الان رمان نوشتم، هیچ کی هم نخونه مهم نیست. اگه همه بخونن که خب کیف میکنم، نخوننم دیگه من کارامو کردم دیگه. چون ببین داستانی که داریم بیشتر اگه جمعیت جهانو میگیم 8 میلیارد نفر تو جهانه، چند تا نویسنده مثلا توی یه دوره‌ای وجود دارن که معروفن؟ بین 8 میلیارد نفر چیزی همجوری بگو 5000 تا هم نباشه، خیلی کمتر. آره 100 تا نمیشه. ببین ما 185 تا کشور داریم، 3-4 تا نویسنده توش خوبم توش، در 10 تا نویسنده خوبم تو همه کشورها. مثلا بگی تو امارات 10 تا داریم، گینه اینو هم 10 تا داریم، نمیدونم فلان، میشه 2000 تا نمیشه. حالا چند نفر می‌خواستن نویسنده بشن؟ به نظر میلیون‌ها نفر. اصلا درصد موفقیت نمیاد تو آماری، نمیتونی محاسبه کنی، چون احتمالاً 100 میلیون نفر میخوان نویسنده بشن. خب توی یه بازه 10 ساله 2000 نفرشون کتابشون چاپ معروف میشن. این چی میخوام بگم؟ اصلا میخوام برگردم ارجاع بدم به صحبتی که یه ساعت پیش کردی. گفتی آقا خود این خلق کردنه خیلی از جا توی زندگی شخصی منو نجات داد. آره درمانه، اصلا درمانه. خب اصلا خلاقیت خودت درمانه. برای خودت راهکار درست کردی. آره اصلا کاری نداری، بس مهم نیست خوب میشه یا بد میشه. من دارم بهت میگم ما کلی فیلم ساز فیلم نساخته، کلی نویسنده کتاب نداشته، کلی نقاش نقاشی نکشیده، کلی موزیسین موزیک نساخته داریم. خب به اینات چجوری میخوای تشویقشون کنی؟ چجوری هلشون بدی که برن سمت اجراه؟ من که نمیتونم تشویقشون کنم یا چیز کنم، خودشون باید تصمیم بگیرن. خودتون اون فیلم اولتون چجوری؟ کسی مگه اومد بهتون بگه که خب کسی اومد بگه که من بهتون انقدر پول میدم برو فیلم؟ خدا میگم، حالا از سمت پیمان که من نمیتونم صحبت کنم، به خدا میگم وقتی فیلم ساخته شد داشتیم میساختیم، تنها چیزی که بهش فکر نمی‌کردیم جشنواره کجا میرسه، تنها چیزی که بهش فکر می‌کردیم این بود که دوست داشتیم فیلم بسازیم. همه همینجوری بودن. قصه اومده بود شده بود یه چیزی که صبح ظهر شب تو خواب بیدار که می‌شدی دوباره. آره بعد می‌نوشتیمش دیگه. بابا میگم سینماتکش اصلا فیلم کاری ندارم، همه به ما میگفتن مسخرهمون می‌کردن، مثلا شما دیوانه اید، کی میره فیلم ببینه؟ از در و دیوارش مردم میرفتن بالا فیلم ببینن. خب اگه من میخواستم با این تصور که کسی نمیاد، من پیمانم و مهرداد و بهرنگ تیممون، آره اگه میخواستیم با این تصور بریم جلو که کسی نمیاد یا کسی میاد، اصلا راه نمینداختیم. این چی میخوام بگم؟
بابا اصلا جهان این شکلی کار نمیکنه. تو هیچ وقت نمیدونی که چیزی که داری خلق میکنی میتونه تاثیر بذاره یا نمیتونه تاثیر بذاره. اصلا چیزی که خلق میشه و تاثیر میذاره با این دید که تاثیر میذاره ساخته نشده، نوشته نشده. یا رو دوست داشته بنویسه. مثلا بوکوفسکی مثلا چون تو اداره پست کار میکرده، بابا یه لحظه تصمیم گرفت آقا من یه استعدادی دارم بنویسم. مثلا میشه خوش فکر کرد خب اوکی من هالیوودو 20 سال دیگه می‌نویسم، عام پسندو 10 سال دیگه می‌نویسم معروف شم. نه آقا من قصه‌ای دارم میخوام تعریفش کنم. قصه‌ای داری تعریفش کنید. مگه بقیه چجوری کار؟ و سخته، دیسیپلین میخواد. خود من ندارم به شخصه. اگه داشتم ما 10 تا فیلم می‌ساختیم، حالا به دلایل من فرق می‌کرد برای فیلمنامه‌ها. یه داستانایی داشت اصلا نمیخوام واردش بشم. ولی کتاب که میتونستم بنویسم، چرا ننوشتم؟ آخه یه چیز دیگه هم هست، ماهایی که توی دنیاهای خیالی زیادی زندگی میکنیم این تمرکز ذهنیه برامون سخت‌تر میشه، چون دائم این داره وول میخوره، هی میخواد تو رو ببره توی این فضا، توی این جریان، توی این قصه، توی این جهان. و آخه آره اینو چطوری خب مهار میکنی؟ به نظر من بهونه نیست. ببین نویسندگی، هر کار هنری، میخوای آهنگساز بشی، نویسنده شی، فیلمساز شی، هر چیزی دیسیپلین میخواد. باید دیسیپلین داشته باشی. باید من نویسندگی رو نمیشناسم که حداقل تو ذهن من نیست یا کمه که مثلا میگفته خب حالا عشقم میکشه الان مینویسم، الهام بهم بشه. بوکوفسکی صبح میشده مینوشته تا بعد از ظهر، یه چایی شروع میکرده مشروب کردن، مست کردن، ساعت شب باز میشسته یا برعکس شبا میشسته تا صبح فقط میشه. هر روز هم این کارو میکرده. از بوکوفسکیش بگیر تا تولستویش، بگیر تا چخوفش، بگیر تا گرام گرینش، بگیر کی رو دوست داری. داستایوفسکی بدهکار بوده قماربازا نوشته، یعنی هر روز می نوشته. فیلمساز فکر و ذکرش فیلمسازی بوده. تو داستان ساخته شدن فیلم پل شرایدر بارفلای که بوکوفسکی نوشته فیلمنامه‌اش، میکی رورک و فیداناوی بازی میکنه. تو برو داستان ساخته شدن این فیلم رو بخون. تو هالیوود یه کارگردان مطرح، 2 تا بازیگر مطرح که میکی رورک تو اوج، فیداناوی تو اوج، یارو 9.5 هفته و اینا رو بازی کرده بوده، اون یکی بانی کلاید رو بازی کرده بوده، نویسنده بوکوفسکی بوده. بعد میرفته پل شرایدر، از کارگردانش هم دارم اشتباه میگم، تو یکی این شرایدر باربرت شرودر حالا یادم نیست، میرفته مثلا یه بیوه‌ای رو پیدا کرده بود، روس بوده مثلا، با اون مخ اون رو زده بود، باش میخوابید، ازش پول میگرفته که بتونه فیلم بسازه. به خدا. بعد اینا فیلمو تهیه کننده ریلیز نمی‌کرده، با بوکوفسکی میرن یه ساتور میبرن یا یه اره برقی. به خدا این واقعی داستان. یارو میره توی استودیو به یارو میگم اگه فیلم من ریلیز نکنی من جلوت انگشتامو میبرم و میگه آماده بود بوکوفسکی، یعنی قرار گذاشته بودن تا 3 تای اول قطعا ببرن. یارو اینجوری فیلم میساخته. بابا کوپولا تو یه سریالی از پشت صحنه ساختن، از پشت صحنه پدرخوانده. خب ببینن سریال دیگه، ببین چه جوری میساختن پدرخوانده رو که توش آلپاچینو بوده، مارلون براندو بوده، رابرت دوال بوده. فیلمو میبینن فکر میکنن یارو از آسمون افتاده مثلا اینو ساخت. بابا یارو 3 بار داشته میمرده، اون یکی داشته با تفنگ حمله کردن بهشون. میدونی میخوام چی بگم؟ کار سختیه. خب اگر میخوای تاثیرگذار باشی، اگه میخوای خلق کنی، اولا که قُر زدن رو باید بذاریم کنار. صبح به صبح باشیم به چیز کنیم. خب 90% نویسنده و نقاش و فیلمسازا هم افسرده بودن، حالشون بد بوده، تحت فشار بودن، مثلا ون گوگ، مثلا بتهوون، خیلی هاشون یا دیوونه میشدن یا میدونی چی میخوام بگم، اون مرزه رو یه جایی گم میکردن دیگه. من نبوغه اینقدر بالا بوده که یه جایی من میگم مثلا تو مغز مثلا یکی مثل بتهوون یا موزارت نمیگنجیده دیگه، جهان براش کوچیک میشه دیگه. چیز دیگه میخوام بگم، اون لحظه ای که بفهمی که خلق کردن یه کار سخته و دیسیپلین میخواد و مهم نباشه برات موفق میشه نمیشی، اون لحظه ای که من نظر من میتونی تبدیل به آرتیست بشی. خلاقیت هم راجبش صحبت کردیم، از 100 تا چیز میاد، از فیلم دیدن میاد، از گوش دادن میاد، از تاچ کردن میاد، از فهمیدن آدما میاد، از قضاوت نکردن میاد. میدونی چی میگم؟ الهام بگیری از اینا، بفهمیشون تا بتونی. ببین اگه تو زندگی رو نفهمی قطعا نمیتونی چیز خوب خلق کنی. تو موسیقی که میشنوی و روحت رو تحت تاثیر قرار میده، بالاخره یه زندگی پشتش بوده دیگه، رو تلاش کرده به اونجا رسیده. فیلمی که میبینی
اینقدر حال تو خوب میکنه، اینقدر رو تاثیر میذاره، شک نکن که آدمی که این فیلمو ساخته یه زندگی پشتش بوده، با آدما حرف زده، سعی کرده یه جهان جدید رو بشناسه، سعی کرده قصه تعریف کنه، سعی کرده واقعیتی که تو ذهنش بوده رو درست بگه، شخصی بوده قضیه. میدونی چی میگم؟ برای همینه که تاثیرگذار میشه. توی فیلم از کره میبینی تأثیری میذاره رود، یه فیلم این خاصیت هنری دیگه، چون قصه داره تعریف میکنه دیگه، داره داستان میگه دیگه. داستان مثل چه میدونم زبان که نیستش که بریر داشته باشه، قصه است. تو از روس میخونی تا آمریکایی تا ژاپنی تا 100 جور زبون دیگه. این آدما سخت تلاش کردن، پدرشون در اومده، دیسیپلین داشتن و تونستن خلق کنن. اگر آماده این داستان هستید، بسم الله، صبح پاشو شروع کن نوشتن، صبح پاشو شروع کن به کشیدن و رها کن اینکه تش قراره چه اتفاقی بیفته. به خدا اون لحظه‌ای که برات مهم نباشه که کی میخونه، کی میبینه، کی میشنوه، شروع میکنی کار خوب کردن. بعد تو چه میدونی که مثلا اثرت چجوری میخواد تاثیرگذار بشه؟ ون گوگ تو رویاش هم نمیدید 200 سال دیگه آدما بیان جلو نقاشیش وایسن اشک بریزن، آدما بیان جلو نقاشیش وایسن مبهوت یه ساعت نتونن چشم بردارن ازش. آیا این مانع از این شد که نکشه نقاشی رو؟ پر از غم، پر از درد، و سخته. مثلا من با آدما حرف میزنم میگن آقا این چیزی که تو میگی کار سختیه، مثلا اینجوری باید. میگم معلومه که سخته، خود من نتونستم بکنمش. من یه تاچایی داشتم برای خودم، اندازه خودم بوده دیگه، اصلا کاری ندارم تاثیر داشته یا نداشته. خب من گفتم حالا اینجا میتونم فیلم نامه بنویسم، اینجا میتونم فلان کارو کنم، اینجا میتونم نقد فیلم بنویسم، اینجا میتونم رمان خودم بنویسم، اینجا میتونم کار تبلیغات کنم. کردم، حداقل کردم این کارو دیگه. میدونی واقعا برام مهم نیست. دیوانگی رو بغل کردی، براش هم میجنگی. آره. و مهمم برات نیست چه اتفاقی میفته. آره من 100 تا کار دیگه میتونستم بکنم. خب فرصتش هم داشتم، انتخابم این بوده، پدرم هم در آورده راستشو بخوای. خب از هر جهت که فکرشو بکنی، هر کاری کردم مال خودم. حتی تبلیغاتی که میگم بسیار کار سختیه، بسیار کار سختیه، پر استرسه، پر فلان، تهش میگم مال خودمه دیگه. این چی میگم؟ ذهن منه دیگه داره کار میکنه. من دارم فکر کردنم پول در میارم. من اینو با هیچ چی عوض نمیکنم. خب یه جا تو تبلیغاته، یه جا تو سینماست، یه جا تو سینماتیکه، یه جا تو نوشتن، هر چی. میدونی چی میخوام بگم؟ این که میگی چجوری این کارو بکنم، پیشنهاد من چیه؟ پیشنهاد من اینه که پاشن شروع کنن. این پیشنهاد منه. به خدا فیلم ساختن نمیدونم الان که راحت ترم شده خیلی. خب برید فیلم بسازید دیگه. میگم الان یه استودیو چند صد میلیون دلاری 100 سال پیش هممون توی جیبمون داریم. آقا یه مثال خودتو میزنم دیگه، این دور و بر رو نگاه کن دیگه، اینجا خونه‌ت دیگه، 100 تا کار میتونی تو این خونه بکنی. آقا 2 تا میکروفون گذاشتی، یه میز گذاشتی، کلی دم دستگاه، دوربین، صدا، فلان، کاری که دوست داری رو داری انجام میده دیگه. عشق میکنی دیگه، عشق مال خودته دیگه. میدونی چی میخوام بگم؟ این خیلی مهمه. بعد همه میگم آقا منو ببینید عبرت بگیرید. اصلا من به عنوان عبرت دیگه، من هم خود میدونی هم دوست سینمایی زیاد دارم، هم دوست نویسنده زیاد دارم، دوست تایپ کننده زیاد دارم و فلان و اینا. خب من انتخابم بوده ها، ولی من میتونستم خیلی فیلم بیشتر بسازم، خیلی فیلم نامه بیشتر بنویسم، کارهای دیگه بکنم. میدونی چی میگم؟ منو ببینید عبرت بگیرید، برید بکنید، برید انجام بدید، برید هی فیلم بسازید. اصلا مهم نیست 100 تا بسازید بندازید دور. واقعا داستان زندگیشون رو بخونید. مثلا چه میدونم کی بازیگر محبوبتونه، ببینید چه جوری زندگی کرده. به خدا داستین هافن اگه اسکار داره 7 سال تو آشپزخونه میخوابیده، اون یکی ظرف میشسته، اون یکی یارو از یه بعد آسمون نتپیده شده، مثلا چه میدونم فلان بازیگر یا فلان کارگردان یا فلان نویسنده، پدر یارو در اومده و سخته دیگه. حتی ستاره بین‌المللی میگه حتی تو فضای خودمون، تو مارکت خودمون هم کلی آدم هستش که من میدونم دیدم. آره به خدا داوود خودمون با جایزه گرفته دیگه. آره. جایزه من دیدم داوود چقدر زحمت کشیده. شما فکر میکنید مثلا یارو همینجوری یه دفعه رفته شروع کرده فیلم ساختن، فیلم برداری کردن، بعد بهش جایزه دادن موفق میشه؟ داوود ببین واقعا داره کار میکنه. بچه‌ای که دور و بر فیلم سازا، چون داوود دوستمونه، بعد مثلا پیمان بالاخره میتونسته پولش کار دیگه باش بکنه، فیلمشو ساخته. خیلی از دوستای من که بازیگرن، کارگردانن، نویسندن، حالا شاید دوست ندارن چیز کنم، من میدونم آقا هیچ کدومشون که موفق شدن بدون زحمت موفق نشدن.
اینکه فکر کنی ببین جهان لاتاری نیست که یه خدا خیرت بده، چقدر نیست. خوب داری به میگی خدا اینو. نیست. واقعا نیست. آخه توی فرهنگ ما هی دائم میگن که باید همه چی راحت باشه، چرا نیست. نمیدونم از شعارهای پروپاگاندایی که پول فلان رو میاریم تو زندگیتون بگیر تا امروز که همه چی شده قرصی، فلان دوره رو بگذرون پولدار میشی یه شب. ببین شرایط تو ایران شرایط وحشتناکیه، آدم که تعارف نداره، نه قبول هی هم دارم. داره بدتر میشه. خب و بچه‌هایی که دارن کار میکنن اینجا به خصوص نسل مثلا حالا زد جنریشن یا حالا سنای کمتر فوق‌العاده‌ان. ببین فوق‌العاده‌ان، یعنی اینکه مثلا قبول ندارم اینو، خیلی صحبت میکنن راجع به اینکه آقا مثلا اینا فلانن بهمانن نمیدونم احمقن دغدغه ندارن. مزخرف محضه. هم دغدغه دارن، هم زبان انگلیسی بلدن، هم موسیقی خوب گوش میدن، هم آرت خوب میبینن، هم اجتماعی ترن، هم تو خیابونن، هم تو خونن، سعی میکنن یه چیزی بسازن، سعی میکنن بشکنن یه چیزی رو. اما خوشبخت‌ترم به خاطر اینکه دسترسیشون راحت‌تر و سریع‌تره. دستشون راحت‌تر و سریع‌تره. من به شدت اعتقاد دارم این نسلی که اتفاقا همه فکر میکنن خیلی نسل بی‌خاصیتیه، اینجوری میگن دیگه، برای متاسفانه خوزعبله. یعنی چی بی‌خاصیت؟ اینا نسلی هن که اتفاقا میان یه سری چیزا رو نابود میکنن که یه چیزی بشه ساخت روش. خب و بسیار با استعدادن و میبینیم آروم آروم که اینا چی کارا میتونن بکنن. خب و به نظر من چیزی که ما ترسی که ما داشتیم، آره ترسی که ما داشتیم خب و سختی که ما داشتیم، اونا اون سختیه رو دارن ولی ترس رو ندارن. یعنی چی میگم؟ توی جهان دیگه رشد کردن، تو جهانی رشد کردن که همون حرفی که راجبش اول ما هم صحبت کردیم که آقا من اگه فلانی میتونه منم میتونم، اگه این قصه رو میتونه تعریف کنه منم، اگه مشکلی بخوره یه راه حلی هست، یه کلیدی هستش که من برم جلو. امتحان میکنن، میرن جلو، کارهای عجیب غریب میکنن. و همیشه میگم اسکار مثلا اصغر فرهادی اصلا کاری ندارم فیلمش دوست داری، چون تو ایران به اسکار رسیده، از 5 تا اسکار چیز کار میکنه، اینقدر کار سختیه، ارزش کارت هم چند برابر میشه. نقاشش، موزیسینش تو ایران پدرش تو ذهن آدم شکل میده که میشه انجام داد، میشه انجام داد. همون قصه معروف رکورد 2 سرعت بود. نه بگو دستوش نمیدونم. نه ببین اگه اشتباه نکنم دهه 40-50 میلادی یه نفر میاد یه رکورد عجیب غریبی رو توی 2 ثانیه میشکونه، بعد از مثلا 20 سال 30 سال 50 سال حالا کاری نداریم به اون، توی همون 1 سال 3 سری 2 سری هی شکسته میشه. چون این میشه میشه انجامش داد. ببین ما حسی هم بگم ما عملا نشستیم یه جای گرم و نرمی، قهوه‌مون هم خوردیم، داریم ما هم حرف میزنیم. خب ما میتونیم هی نسخه بپیچیم. من که نسخه نمیپیچم برای کسی، تلاشم اینه. این تنها چیزی که میفهمم خب اینه که من با معاشرتی که با این بچه‌ها داشتم، خب زیادم بودن، حالا پیشمون ما هم کار میکردیم، سینما میومدن، کافه میدیدیمشون و اینا، فوق‌العاده با استعدادن. یعنی و دارن کار میکنن و این خیلی باحاله. یعنی کار VFX میکنن، کار 3D میکنن، موزیک درست میکنن، عکس میندازن، فشن کار میکنن، میرن طراحی میکنن، با AI کار میکنن. من خیلی اعتقاد دارم که اینا میگم این مایندستی که مردم راجبشون چی فکر میکنن یا راجب کارشون رو بذارن کنار همینو و یه دیسیپلینی به کارشون بدن، میتونن کار گنده بکنن دیگه. میگم منو به عنوان آقا درس عبرت چیز کنید. من اگه 22 سالگیم سینما رو اگه اتفاقاتی نمیافتاد و نوشتن رو ادامه میدادم، الان باید مثلا 10 تا فیلم 12 تا فیلم تو کارنامه‌ام فیلم نام، نه 3 تا. این چی میخوام بگم؟ نه 2 تا، نمیشه. و خیلی کارهای دیگه. به نظر من میتونم، شعارم نیست، آدم داره میبینه، ولی میگم از 100 میلیونی که میخوان نویسنده شن 2000 نفر همه جهان میشناسن، بقیهشون کتابشون چاپ میشه. ولی 2000 اگه میخواید جز اون 2000 نفر باشی، میدونی اولا که نباید ذهنیت این باشی جز اون 2000 نفر باشی، تو این کار خود سخته، باید بفهمی که این کار سختیه و راحت به دست نمیاد. ولی وقتی به دستش بیاری خب میتونی باش حال کنی دیگه، بشناسنت. اونم ولی داستان خودشو داره، ولی باز به نظرم جذابه. ما نمیتونیم نسخه بپیشیم برای کسی،
ولی خلاقیت میگم رابطه تو قطع کنی اون داستان خلاقت رو یه جا دیگه نمیتونی کار بکنی. برای همین میگم بنویسید، اصلا هر چی فکر میکنید آشغاله هم خیال بنویسید، پردازی کنید، رویا پردازی کن، بکش، نمیدونم نقاشی کن و نمیدونم موزیک بساز، فیلم بساز با موبایلت، اصلا کار کن فقط تا جایی که میتونی، تا جایی که ذهنت اجازه میده، تا جایی که فشارهای زندگی بهت اجازه میده. میدونی چی میگم؟ یه جایی اصلا خودش درمانه ها، یه راه فراره، اصلا راه فرار درسته، ولی یه جایی نتیجه میده که اصلا باورت نمیشه که این کاری که من دارم میکنم مردم خوششون میاد، این کاری که من میکنم مردم گوش میدن. میدونی؟ به هر کی، از هر کی بری بپرسی، از هر نویسنده، فیلمسازی که کارش دیده شده، کار درست حسابی ها، امکان نداره پیش خوش گفته باشه آقا من یه چیزی میسازم که همه جهان ببینن. من خب یه کار خوب بسازم، دوست داشته ببینن ها، ولی با این دید نساخته دیگه، مثل قصه خوب تعریف کنه و جواب میداده. من که سیر نمیشم. عزیزم بریم یه جمع‌بندی کنیم. بریم. تو این نزدیک به 2 ساعتی که با هم گپ زدیم، برداشت ذهنی من از کل ماجرا اینه که حمیدرضا تلاش کرده با آرشیو ذهنی قوی درست کردن برای خودش، حالا چه توی موسیقی، چه توی تصویر، رنگ، آب، سینما، داستانگوی بهتری بشه و از طرفی فرصتایی که توی زندگیش پیش اومده رو با آغوش باز بغل کرده و بدون فکر کردن و دغدغه این که این کارو کنم چه نتیجه‌ای میتونه داشته باشه تو دل هر ماجرایی رفته. از طرف دیگه اومده جنگجویی خودش رو هم نگه داشته برای اینکه بتونه اون چیزی که فکر میکنه درسته رو بهش پایبند بمونه و بگه که این میشه، فرصت رو به من بدید، فرصت رو میگیرم ازتون. آره خیلی هم مهمه. آره خودتو بتونی ثابت کنی، میدونی هر جا که بتونی. و میگم جنبندی درستی کردی به نظرم. تهش ببین کلن این پنجره فرصته با فارسی شد 2-3 بار شاید باز شه وقتی میخوای یه کار بزرگ بکنی. اون لحظه ای که اون پنجره رو ببینی و بهش واکنش درست نشون میدی، بازی رو بردی. من میگم اون پنجره نذارید بسته شه. اگه فکر میکنید توی چیزی خلاقیت، بذارید رها باشه، بذارید دیوانه بشه، بره جلو و یه چیزی رو درست کنه. و حرفت خیلی درسته. خیلی جا هم شکست میخوری خودم، بارها و بارها. مهم بوده نه آره مهم که بوده، ولی نه اونجوری که مثلا منفعلت کنه. آره دیگه یه کار دیگه، یه چیز دیگه. این چی میگم؟ من الان خودم رو توی جایی میبینم به خدا 2 سال دیگه اصلا نمیدونم قراره چه اتفاقی بیفته. مهمه اصلا برات؟ نه واقعا مهم. آخه این نهی که میگم به نظر من خیلی به تجربه و سن ربط داره. یه جایی احساس میکنم 40 رو که رد میکنی دیگه یه خود ریلکس تر میشی، میگه خب من دیگه دیدم دیگه، چیزی هم نشده، نه بردنمون اتفاقی افتاد نه باختنمون اتفاقی افتاد، لحظه حال کردیم. خوبه آدمایی که دور برمون بودن باحال بودن. این چی میخوام بگم؟ فیلمی که اون لحظه دیدیم کیف کردیم، موزیکی که اون لحظه دیدیم، قراره چی بشه؟ میدونی چی میگم؟ اصلا جهان مال تو، میخوای چیکار کنی تاش؟ خیلی خوبه. یه نکته کلیدی هم که تو گفتگومون بود و خیلی به من مزه داد، ما در مورد آداب فیلم دیدن و یه جور دیگه ای فیلم دیدن که بتونی خلاق‌تر بشی صحبت کردیم. خیلی بخش شیرینی بود. من یه سوال ثابتی دارم توی تک تک کورنرها از مهمونا میپرسم. این گفتگو رو دوست داری به کسی تقدیم کنی؟ به کی تقدیم میکنی؟ نه راستش بخوای دلیل داره. من به هر دوستا دور و بریام خیلی زیاده، بعد دوست دارم میگم کیا، برای همین به هر کدومشون تقدیم کنم که خودشون هم میدونن که شر میشه واسه. ولی یه نفر چون اسمش آوردم، چون نمیخوام احساسی هم نیست قضیه، ولی مادرم به نظرم
وای خیلی تاثیرگذارن. من اگه بچه دارید این ویدیو رو میبینید ولش کنید، بذارید اون کاری که دوست داره رو انجام بده اگه دردسری درست نمیکنه. و مادرم باعث شده که این متغیره تو زندگی من باشه و خیلی هم ساده، با اینکه به جایی که یه دونه بزنه پس کلم سرش کرده اونور رفته و همین کلتو اینوری کنی بری میتونه بچه تو تبدیل به یه آدمی بکنه. اگه بزنی تو سرش ممکنه تو رو به یه آدم دیگه تبدیل کنه. برای همین با چیز همه دوستام، اسخای از همه دوستا و آشناها و آدمای تاثیرگذار، به نظر مادرم برحق ترینه واسه اینکه خیلی حال داده به من. ان شاءالله سلامت باشه. سلامت. مرسی به کوزی کورنر بدی. واقعا ممنونم. خیلی مزه داد. قربونت برم. متشکرم. دمت گرم که تا آخر این گفتگو همراهمون بودی. همونطور که معلومه این یه کار تیمی و کلی آدم براش زحمت کشیدن. پس برای اینکه با همین فرمون پر انرژی ادامه بدیم، ازت میخوام که ما رو توی همه پلتفرم‌های دیگه‌مون هم دنبال کنی. تا کورنر بعدی حسابی مراقب خودت باش.